بیا رفت. خوب. بله بیننده عزیز و گرامی، امیدوارم که انشاءالله صدا و صورت به شکل خوب است و در فیسبوک هم انشاءالله که برنامه منبر مهاجر نشر مستقیم خودش رفته ایستاده است. امیدوارم در یوتیوب هم برادرانی که توسط VPN از روسیه و کشورهایی که زیر تحریم قرار دارند تماشا میکنند توانند که برنامه را انشاءالله که به شکل خوب تماشا کنند. بهترین انشاءالله. درست است. خوب. خوب، خیلی خوب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بیننده عزیز و گرامی، ما امروز در روز 5 ماه مبارک رمضان قرار داریم و خدا کند که این هفته اولی که از ما و شما سپری شد یک آموختگی و یک عادتی برای هر یک انسان امکانی در آغاز هر کار عادت به آن میکند. برای ما این ماه پرفیض و پربرکت عادت و عادتی که در وجود و تن ما واقعا هم عادت ماه رمضان، عادت گرسنگی، عادت ذکر، عادت فروتن بودن و عادت دهان و زبان را حفظ نمودن از همه بدی ها و تلباسه ها خداوند نگاه دارد. و این عادتی که در ماه مبارک رمضان هر یک مسلمان با آن خو و عادت میگیرد، خدا کند که این عادت برای ماهیان طولانی و دراز پس از این ماه مبارک نیز بر ما و شما اثر و تأثیری خوب خود را گذارد و ما و شما چنانه که در ماه مبارک رمضان عمر به سر میبریم و زندگانی میکنیم و به آن عمل میکنیم، خدا کند در طول ماه‌های آینده تا رسیدن به ماه ذوالحجه آغاز دهه بزرگ هم با چنین عادت و با چنین کرداری که داریم الا اقل برساند و پس از آن 10 روزه آغاز ماه ذوالحجه بازم برای ماهیان دیگر این سال ما و شما را ببرد تا بتوانیم لااقل زندگانی مثل یک انسانی که در عصر صحابه و در عصر رسول گویا زندگانی دارد، این عادت و این اطوار برای ما عادت شود و خدا کند ما و شما را از عادتهای بد و از همه آن افکار و کردار و عملکردهایی که در نزد مردم به شکل خوب و نمایش میگذاریم خود را ولی در اصل آنچنانی که هستیم نیستیم. یعنی این عادتی که عادت یک مسلمان باشد چنین نیست. چرا مسلمان در آشکارا و پنهان برابر است و یک است و هیچ وقت کوشش نمیکند که آن چیزی که در
آشکارا انجام میتید به شکل خوب، در پنهانی به شکل دیگر باشد. الحمدلله ماه رمضان ماه است که پنهان و آشکار است یک است. یعنی هیچ کس نمیتواند که در آشکارا، یعنی من روزدارم بگه وقتی برای بخره روزه شد نمیتونه این کار کرده چون اون روزدار نیست، و در آشکارا عملی بدی انجام ندهد ولی در پنهانی کاری بدی انجام دهد. چرا؟ چون این ماه کاملا خویشتنداری و صبر و تحمل در مقابل همه آنچه که برای هر یک مسلمان میرسد، وقتی با تو، با ما، با هر کسی از ما و شما پرخاش شد، تحقیر شد، باید چی بگوییم؟ من روزه دارم. این کلمه است که انسان را باید تمام وجودش را یک صبر و تحمل و پایداری در مقابل همه آنچه که برایمان میرسد داشته باشد. بله، خب چنانه که بیننده عزیز و گرامی از آغاز برنامه و در قضیه این عنوان برنامه که ما گذاشتیم، مهاجر منبع پول نه شهروند، یعنی این سیاست سمیکه تا بکی. بله بیننده عزیز و گرامی، همه آنچه نامهایی که برای منبر مهاجر میگذاریم و در لابلای آن صحبت ها انجام میدهیم، اینها از واقعیت های حال و روزی است که ما در کشور خود آن را با مشاهده میبینیم، یا اینکه آنانی که میبینند برای ما مینویسند، برای ما زنگ زده میگویند، یا برای ما آن وضعیت و حالت در وسایل اخبار عامه نشر میشود و آنانی که در داخل کشور نیستیم از آن حادثات و واقعات و از آن فجایع ما آگاهی پیدا می نماییم. این دلیل آن است که ما آنچه در کشورهای متمدن و کشورهای آزاد و کشورهای مردم سالار زندگانی داریم و حق و حقوق یک شهروند را می بینیم و می بینیم که یک شهروند تا کجا حق ایستادگی در مقابل وزیر، در مقابل رئیس، در مقابل دپوتات، در مقابل هر نفری که از این مردم منتخب به حکومت کشور هست، برخورد آنها را با این مردم میبینیم. وقتی در تاجیکستان خود میرسیم، تاجیک یگان قدر و منزلت ندارد. واقعا این دهشت است که ما و شما را هر روزها فرا میگیرد. یعنی ملت تاجیک در عموم به یک مهاجر و گستربایتر، به یک چرک و جمشود و روشن مبدل شده است و به یک کالای به ارزش چی مرد و چی زنش فروخته می شود. شما فکر نکنید که فروختن انسان از یک جا میگیریش به یک نفر میفروشیش پول میگیری و اون یعنی فروختن است. نه، همین که 1000 نفر، 500,000 نفر، 1 میلیون، 2 میلیون، 3 میلیون شهروند تو به خارج کشور می رود و در اونجا با هر شرایطی که اون کارفرما و اون افرادی که او را قبول میکنند و هر شکل خواسته باشند از اون استفاده و سوء استفاده میکنند، این خودش فروش گذاشتن ملت و مردم و آنانی که در شهروندی یک نفر پرزیدنت است و یک دولتی که اون این شهروندان را دارد و در معرض و در اختیار کشورهای گوناگون دیگر آنها را قرار میدهد. این فروختنی شکل جدیدی غلامداری در عصر 21 است و این را چنانه که در سالهای قبل غلام میگرفتند و غلامداری میکردند، حالا غلامداری به شکلهای متمدن و مدرن تبدیل یافته است. مثلا دولت وقتی که شهروند خودش را حمایت میکند، حتی اگر در پاسپورت امریکا، شناسنامه امریکا دقت داده باشید، با واقع نوشته شده است که برای این شهر پاس دارنده این شناسنامه زیر حمایت دولت امریکاست یک تا، و اگر این شهروند هر مشکلات داشته باشد، یعنی باید که با اون کارش درست کنید، یعنی مشکلات داشته اون حل بکنید، و اگر هر کشور اینا یعنی آزار و اذیت و هر مشکل کند، مرزکی کاتی و تمام قواهای مسلح امریکا آماده برای حمایت این شهروند هستند. واقعا وقتی که در دست شهروند پاسپورتش میگیره، بعد همون امریکایی به خاطر وطنش کشته شدن میگه این دولت من حمایت داره، این دولتی که من شهروندش هستم از من حمایت داره. یا پاسپورت های دیگر کشورهایی که
متمدن اروپایی و کشورهای ابرقدرت دنیا وقتی که پاسپورتش بدون ویزا وارد هر کشور می شود، یعنی شرطنامه های دارد که شهروند من بدون ویزا باید به توش داخل شود، این دلالت از اقتدار اون دولت میکند، این دلالت از عزت، این دلالت از آن میکند که من دولت فرانسه هستم، من دولت آلمان هستم، من دولت انگلیس هستم و این شهروند من که شناسنامه مرا دارد آرامانه آزادانه باید در کشور شما زندگانی کند و شما حق و حقوق او را رعایت کنید و اگر شما مشکل با این شهروند داشته باشید در حالت جنایت صادر نکرده باشد پس چی؟ حق و حقوق اون باید حمایت شود. در حالت انجام جنایت حتما باید با کنسولگری و سفارت دولت ما در آن کشوری که قرار دارد خبر دهید. اگر یک امریکایی داخل ماشینش نشیند و جنایت صادر کند و اگر خطر احساس کند که زده می شود مشکلات با او هست داخل ماشینش باید بشینه، در ماشین کشاده نمیکنه، میگه من سفارت زنگ زدم باید سفارت بیاید، در حضور سفارت بعد یعنی که ماشین من کشاده میکنی. یک حادثه را دیدیم واقعا تعجب زد، یعنی پلیسا گردی ماشین جمع شدگی هستند، دو جوان در داخل ماشین نشسته هستند، دو اتومات از این طرف ملیسا ایستادگیان لباسای یعنی که همین نظامی پوشیدگی هستند، یک مارشروتکای دیگه اومد داخل شانتا یعنی که مرد سلاحدار میگن که پاسپورت شاید درون ماشین نشان داد اگه آدما رو رفتن نمیمونن. بعد این طرف تر اومدیم ای دور مردم نگاه داریم گفتن چیکار بکنن تو جوان امریکایی در داخل ماشین است با اتهام چیزی اینا را بازداشت دارن، میگن ممکن است با ما اتهام صورت بگیرد که او را ما انجام ندادیم، ما کنسولگری زنگ زدیم بعد کنسولگری بیاد در حضور کنسولگری ما در ماشین کشاده میکنیم و شما بعد هر کاری که میتونید با ما طبق قانون کشورتون ما را مجازات کنید. مهم کنسولگری و سفارت کشورم از حالت من آگاه باشد بعد از اون ببینید. یعنی گپ مهم نیست که اون چی کار انجام داده است، مهم در قدر شهروند می رود. یعنی اگه ما دیگه نایستادیم گفتیم خیلی معلوم است کنسولگری یا سفارت می آید دروازه را کشاده میکنن، کنسولگری میگه کی هستی تو، پاسپورت تابوتیم چیکار کرده، گپش میزند، بعد میگه خلاص ما میگیریمش میریم یعنی که همون اوچاس کاملیسه و بعد از اون سفیر یا کنسولی که مربوط به همین قضایای شهرونداش است میرود با اون ادله نیملیسه و نگاه میکنن در اونجا که این چی جنایتی انجام داده است و آیا اتهامی که با او میکنن اون شخص یا که کنسولگری که در اون کشور اروپایی قرار دارد از وضعیت و حالت قانونی اون کشور آگاهی دارد، میرود اونجا میگه طبق فلان قانون انا این کار کرد یا که سفر از سرخ گذشت ما منش کردیم نایستاد به خاطر همین براش جریمه کرده می شود. خب اینم همون جنایت انجام دادگی اون شهروند شه اگر طبق قانون اون کشور یعنی که درست باشد حتما باید جواب بده، ولی نگاه بکنید از قدر از احترام یک شهروندی امریکایی یا اینکه اروپایی در کشورهای دیگر که این دلالت بر عزت و شرف آن شهروندی که در هر کشور دنیا قرار میگیرد. اکنون بیننده عزیز و گرامی به خودت یک سوال بده که آیا تو که شهروند تاجیکستانی زده شدی، تحقیر شدی، چورکت گفتن، هر کاری که برات کردن، از بازار گرفتن به جنگ اوکراین فرستادنت، یعنی تمام اتهامات دنیا را در روسیه برات کردن، در گذرگاه های میان روسیه و قزاقستان چی مشکلات بالای تو آوردن و آورده ایستادن، نه کشور قزاقستان قدرت میکند نه کشور روسیه وقتی وارد شدن تلفن تا میکابن، تمام چیز هر اتهامی که برات بخواهند انجام میتین. زن حجابدار وقتی همراه شوهرش از سرحد روسیه میخواد به قزاقستان بگذرد یک تحقیر یعنی که کمتر در قزاقستان و دوباره وقتی گذشتن به روسیه تحقیرهای زیاد. ما میخوایم که زیر حجاب زنی را ببینیم، ما میخوایم که یک تفتیشش کنیم تو این راوی تمیز نیم نونم نده اعتواد دیالتی خوشش نی خوشش می تکی بودیم پس تو پس وامی. چی معنی دارد این؟ تو میخواهی نمیخوای ما با تو این کار انجام میتیم، ما میدونیم تو را نمیخوای ولی ما بر رغم انفت اگرچه برای تو خوشایند نیست که ما تنه زنی ترا بکویم ولی آخی زنی من چی داره هیچ نداره خلاص مالچت میخوای که بدروی در روسیه ما باید ترم خیل بکویم ولی تاجیک لامو میمش نمیبرویه در یگان جا نمیزنه گپ که چی من به همین شکل هستم وضعیت من و انا همین حالت است. یک تاجیک طالب علم از یک کشور خوب عربی به روسیه رفت و وقتی که ویزاش همون اقامت 90 روزش تمام شد
وقتی خواست که به قزاقستان بگذرد از اونجا گذشته است. یک نمود بیچاره بچه 26 27 ساله است، یک نمود گریه داره که میگم چی گپ است؟ میگه اکی تاجیکای مهاجر دیگه مختش دیگه تنای زنش صبح میکنم لیسای مردک حجابش میبره تاقی عدل نمیدراش، میگه یک ساعت پس بیا زن تبگی بر او شکل دیگه تاجیک میگه خاک چیکار کنیم در پیشونی ما هم تر نوشتهش دیگه باشد. ای بچه همون قدر علمش کرده است، همون قدر غیرت ناموس مردیش قرار نگرفته است که زنگ زده است مستقیم با من، میگم تو در اونجا باشی در پیش KPP زنگ نزد از اونجا مشکل ایمان بکشن من ایمان دارم، من ناموس دارم، من دیوس نیستم، نخواستن من بدرارن 10 دقیقه از اونجا خارجش نمیکنن. اگر چندی با او دو زن دیگر بود و یک مرد بود همراهشون، من نمیدونم که چرا این کار با من کردن. گفتم خیلی اونا قانونشون است، باید تاجیک هم خیل کنن دیگه، ملت نمیکنن این کارا ولی تاجیک هم میکنن. یعنی یک نمود وضعیت عصبش خراب است که چرا این تحقیر با ما زنش برآمده است. با گپ زده است چی گپ شد، چی گفتن؟ هیچی نگفتن. یک زرک آمد نگاه کرد، تنما نگاه کرد، خلاص مردکا یگون کار نکردن. نه یگون کار نکردن، یا مردک بود خیستود برآمده بود بیرون، همون دو زنک تنای من گفتن. در حالتی که این کارها با مهاجران معمولی تاجیک مردها این کارا میکنن. حقوق تاجیکی و زن مسلمان و شهروند تاجیکستان پایمال. چقدر پلیس در متروها ایستاده زنهای تاجیکی که یعنی که داکومنتش مشکل دارد یا اینکه در رجیستراسیون یا اینکه در چی هر بهانه کرده میگیرن میبرن. چقدر فجایع در روسیه با زنهای تاجیک صورت میگیرد. آیا یگان نمود مردی تاجیکی در اون جهاز حمایت کرده میتوند؟ نه. آیا دولت تاجیکستان از این مرد و زن، از این شهروند تاجیکستان حمایت کرده میتوند؟ نه. پس چگونه میتوانیم ما و شما آشکارا یعنی که بگیم که ما شهروند تاجیکستانیم و افتخار میکنیم با این کشور؟ آیا با تاجیک بودنمون افتخار کردن هیچ مشکل نیست؟ با ازبک بودنت افتخار کنی، با عرب بودنت، با هر کسی هستی، تو از همون قوم و از همون نژادی، تو میتونی بگی من همونم. ولی با داشتن چنین دولتی که ما و تو داریم، آیا ما و تو افتخار کرده میتونیم؟ آیا تو آماده هستی برای چنین دولتی که نه در داخل گفته گشتن بگیری شرم نکرده، باز همین شعار کردن یک گپی به معنای یگان معنا و ماهیت ندارد؟ تاجیکستان با پیش، تاجیکستان با پیش با ببرخی، تاجیکستان با پیش با غلامیت، تاجیکستان با پیش با مهاجر یعنی که اکسپورت کردن به کشورهای خارجی، تاجیکستان با پیش گفته گرانی، تاجیکستان با پیش گفته مونوپول در دست یک عائله، تاجیکستان با پیش گفته بر ضد دین و فرهنگ و یعنی اعتقادات این مردم مبارزه بردن، تاجیکستان با پیش گفته 10 سال یک جوان تاجیک از سن 18 سالگیش تا سن 29 سالگیش هر موسم 2 سال او را قپیدن و پولش کندن گرفتن. تاجیکستان با پیش گفته همه کاری که عائله رحمانوف میخواهد بر علیه شهروند تاجیکستان انجام میتید. آیا همین است تاجیکستان با پیش گفتن؟ برای یک سخن آزاد گفتن، بردن انسان شکنجه کردن و کشتن، آیا همین است تاجیکستان با پیش؟ تاجیکستان با پیش گفتن یک پرزیدنت 6 بار میتواند رئیس جمهور شود و بگه که من باید که رئیس جمهور باشم، اگر من نباشم تاجیکا همش میبرن. تو چیکار کرده؟ تو بودن در تاجیکا با این وضعیتی پست و با این حالت ناگوار آمدن گرفتار شدن، ولی بازم تاجیکستان با پیش. والله شرم باید کرد قبل از گفتن تاجیکستان با پیش. هر یک نفری که شهروند این کشور است، اگر وطنش، دولتش، ملتش، قومش، نژادش، فرهنگ، تمدن، دین، اعتقادش دوست می‌دارد، پس در همین وضعیتی که ما و شما قرار داریم، از نگاه اعتقادی با پیش گفتن ظلم، با پیش گفتن تجاوز، با پیش گفتن همه آن عملهایی که مخالف اعتقاد و دین تو دارد، هیچ ملا شما را این گپ نگفته بود. ولی وقت تاجیک اگر تاجیکستان با پیش گفت و اهمیت گپ باید بتید که چگونه گفته ایستاده است، تاجیکستان با همین ظلمی که رحمانوف دارد با پیش، پس اشکال وزمینه در اعتقاد و عقیدش پیدا شد. بپرسید هر نفری که داننده عقیده و اعتقاد اسلامی است، تاجیکستان با پیش گفته همون ظلمی که رحمانوف داخل کشور بر مسلمان این کشور دارد، مسجد میبندد، علمای اسلامی زندانی میکند، خاری بچه زندانی میکند، به خاطر تعلیم دین پدر و مادر مجازات میشوند تا اینکه فرزند تعلیمات غیر قانونی برای فرزند خود میدهد. اگر تو همین جنایت های بر مقابل عقیده و اعتقاد و دینت را تاجیکستان با پیش گفتی، پس در دینداری
تجدید نظر کن. پس تجدید نظر کن. اگر بعضی را میبینم ریش دوره تاجیکستان را پیش میگه، اگر بپرسیش همه ریش تو دوری در تاجیکستان میتونی گشتا، اخواه که چکو کنیم این شعاره، این یک شعاری است که تو را العیاذ بالله با کفر میبرد. و همون خاطر است که همیشه تکرار میکنم، همیشه میانی برادران و جوانانی که هستند از حرکت، از برادرانی که میشناسیم و تماس میگیرند، از نگاه اعتقادی کوشش کنید بیشتر و بیشتر بخوانید، چون که نماز و روزه و عباداتی که انجام میدهیم این تنها دین نیست، این عبادات هستند که هر یک مسلمان انجام میدهد. برای داشتن اعتقاد درست و داشتن یک اعتقادی که تو را بتواند از مأزق‌های وزمین و بد خلاصت کند، این عقیده داشتن است و داشتن عقیده راسخ. وقتی تو میگوی تاجیکستان به پیش، پس تو بفهم که چی را به پیش میگوی؟ ظلم رحمان و بالای زن و خواهر خودت. تاجیکستان به پیش، مسجد خراب کردن و مسجد یعنی که بند کردن به پیش. تاجیکستان به پیش، اس یتیم، هر کسی که یعنی که در مکتبا میروند کو یک الف بگو ب بگو، کو یک سوره قرآن بخون، میگیره میبره مادر پدر همون زنی که ایرا تعلیم داده است یعنی جریمهش میکنه و 1,500 2,000 5,000 جریمهش میکنه. همین به پیش. پس هر یک نفر که تاجیکستان به پیش میگه گپی ملعون و گپی یک پلید و کثیف مادر به خطا رفته رحمان و فکی ایدهنش هر چیزی برای میگه، نمیدونه محتوا و معنای اون کلمه ای که میگه چی گپ است و اون تکرار کردن، این خودش دلالت بر راضی بودن. راضی بودن در کفر کفر است، راضی بودن در کفر کفر است، راضی بودن در ظلم، در همون ظلمی که از همون اعتقاد به همون ظلم و خوبش دانستن. پس تو بدان که الله سبحانه و تعالی تو را محشور با اون ظالم و تو تأیید کننده آن ظالم هستی. راضی بودن در آن حجاب زن و مادر رحمانوف گرفتن، همون با پیش گفتن. راضی بودن به همه جنایت های مقامداران رحمانوف که از سوی یک دودمان کثیف و پلید مأمور می شوند. پس تو تاجیکستان با پیش میگوی. پس تو بفهم که داخل این اعتقاد و داخل این مسئله از نگاه اعتقادی در بالای تو خیر مشکلات و وعیدهای وخیم تو را انتظار است. انسان گاه ناخودآگاه کلمه را میگه و چنانه که مسائل اعتقادی مسائل بازی نیستند. بیشتر مردم دقت میتین در مسئله فقه، انا این حلال است انا این حرام است، در حالی که حلال آشکار است بین است و حرام بین و آشکارا هست. ولی مسائل اعتقادی خیلی مهم هستند. مسائل اعتقادی باید که هر یک جوان این ملت از نگاه اعتقادی آگاه باشد، از نگاه اعتقادی بداند و بفهمد که این مسئله راهی که من میرم و این اعتقادی که من دارم، این اعتقاد به بنبست منو میبرد، این اعتقاد منو به کجاوه میبرد، این اعتقاد منو به پرتگاه جهنم میبرد. پس داشتن اعتقادی سلیم یکی از معتقدات اهل سنت و جماعت و مهم هست برای هر یک جوانی تاجیک و برای هر یک مرد و زن مسلمان. از نگاه اعتقادی خوب با دقت در گفتن کلمات و تکرار کلماتی که اون نادانسته آنها را تکرار میکند، چنانه که مردم و ملت ما بسیاری وقتها هستند که از استفاده کلماتی که نمیدانند استفاده میبرند. به مانند ای محمداناگی نکه، منظور اگر بپرسیش که همون تاجیک چی معنی دارن محمداناگی نکه، یا که ای شعار ای مطل تاجیکی های. نه برادر گرامی، محمدانان یعنی به مانند محمد داناگی نکه. این اصطلاح بود که مردم غیر مسلمان و مسلمان ها اینا گذاشتن تا اینکه مسلمان ناآگاه این کلمه را استفاده میبره. محمد داناگی نکه یعنی محمد وارد داناگی نکه، یا اینکه یا اسماعیل داونش کنیم، اسماعیل داون یا تز بگیریم همین کارا بکنیم. نمیفهمن ولی میگویند. منظور همین است که به مانند حضرت ابراهیم ده کرده، یعنی که حلق حضرت اسماعیل کار شکل گویا تا داوندش دروغ را گویا کشتنیش نبود، یعنی که عمل کردی اون پیامبر الهی را زیر سوال بردن. و چنین کلمات رکیک خیلی زیاد داریم. پس تاجیکستان به پیش گفتن از اینها هیچ فرقیت ندارد، بلکه خطورت این مسئله در رضایت با اون ظلم، با اون ستمی که رحمان و بالای ملت، بالای پدرت، بالای مادرت، بالای همسرت، بالای تمام نزدیکانت در داخل کشور دارد. تو که شهروند این کشور هستی
به همه اونها راضی هستی و اون ظلم و ستم را باز هم چشمهایت را پوشیده تاجیکستان به پیش میگویی. و همون خاطر است که هر یک شهروند کشور در قضیه و وضعیت و حالت و اون کلماتی که استفاده میبرد با دقت باید ببینند، با دقت باید بشنوند، با دقت باید همه آن چیزی که امکانی گفتنش هست یا اینکه اول گپتا سخن سنجیده گو. هر یک سخنی که میگوی از دهان تو وقتی که سخن نبرآمده است سخن اسیر تو هست. وقتی سخن از زبان تو برآمد تو اسیر سخنت هستی، تو اسیر سخنت هستی. اسیر سخنت به کدام حالت؟ چرا؟ چون که انسان با گفتن اون کلمه امکان در ورطه هلاکت بزرگ میتواند داخل شود. پس ما و شما در انجام عملها و گفتار کلماتمون باید خیلی با دقت باشیم. و قضیه دیگری که میخواهم روی آن تمرکز نمایم این که مهاجر برای رژیم رحمانوف شهروند نیست، منبع پول است. مهاجر برای حکومت رحمانوف منبع پول است. یعنی این یک سیاستی اویله امام علی رحمانوف است، ولی این سیاست تا به کی بالای ما و شما تحمیل میگردد؟ کم خودتان دقت دهید، خودتان اهمیت دهید که تو تاجیک هستی، شهروند تاجیکستان هستی، پاسپورت تاجیکی داری، درست تو مهاجر هستی، تو منبع پول هستی، تمام. تو شهروند تاجیکستان کامل حقوق نیستی. تو یک شهروند نیستی که بتونی برای بگوی چرا شما این کار کردید، چرا شما همسری من برق ندادید، پدری من برق ندادید، چرا شما ترانسفورماتری ما یک ماشین کفیدگی در این سردی، در این رمضان، در این بدبختی ها برای خانواده من یگان کمک نکردید. تو این حق نداری. اگر گفتی میبرند امنیت وضعیتت بی‌زیبایی. تو حق نداری بگوی که ای خانه ما چرا میای 100 سومی 150 سومی 900 سومی پول گرفته به خاطر برق یا به خاطر فلان. آیا برق تاجیک وجود ندارد که این قضیه را حل کنه؟ اگر گفتی همچون مخشوشگر تو گرفته و برده میشوی. چرا؟ چون که برای تو اجازت نیست که این کلمه را اعتراض کنی. پس آیا تو شهروند کامل حقوق هستی؟ نه، والله شهروند کامل حقوق نیستی. اصلا تو شهروند کامل حقوق نیستی. تو حق نداری که سوال بکنی به ای ذنب، به کدام گناه، برای چی تو و عائله تو به این وضعیت آمدن رسیدن. این دلالت از چی میکند؟ این دلالت از آن میکند که وظیفه تو ای شهروند تاجیکستان غلام بودن و غلام زیستن و غلام وار کار کردن و به تاجیکستان پول فرستادن تا که عائله تو اون پول قانونی به دست رحمانوف و من تبعه و پیروان او و خانواده او و هر راه و وسیله‌ای که هست باید پرداخت نمایند. چه در پول برق که برقی نداشته، چه در پول آب که آب نداشته، چه در تحصیلات علمی که تحصیل علم نکرده فرزندی تو، و چه در بیمارخانه که نزدیکان تو طبابت نشده از آنها آن پولهایی که با عرق جبین جمع آوری کرده باید عائله تو و این فامیل و با این سمیکه و با این دودمان کثیف باید با هر ره شکل و وسیله پرداخت نمایند. شما میخواهید گوشت بخرید؟ بله، عائله رحمانوف از بلاروسیا تشکیل کرده از گوشت حلال حرام و با تاجیکستان وارد میکنن تا اینکه با عائله تو میتین تو بخری. ولی تو غلامی کار کردی، پول گوشت بکو کار که با خانواده ترایی که تا اینکه ما هر قیمتی که میگیم اون قیمت باید تو پرداخت کنی. عائله تو بیمار شده است، تو باید از شرکت صفت فرمایی دختر امام علی رحمانوف داروها را بخری، مرحمت باید تو بخری. در بیمارخانه باید برای تو طبابت بگیری. ولی بیمارخانه هایی که مربوط به عائله هستند یعنی که باید تو برای طبابت بگیری، پولا باید تو کار کنی، تو باید روان کنی، باید نزدیکی تو پدر تو مادر تو همسر تو فرزند تو باید طبابت بگیرد. درست است. تو باید پروا بگیری، مرحمت. تو باید از شرکت فراز باید مسئله از همه وضعیتی که تو باید انجام بدی از توسط لابراتوری های شرکت فراز تو باید که بگذاری. تو میخوای که خونه را به نام فرزندت کنی، به نام یعنی که یک نفر بکنی، بله تو باید در روسیه کار کنی. شرکت فراز برای تو را همون مسئله که خانه و دکومنتی که همون است باید درستش کنه و اون مربوط به شرکت فراز است.
فهمیده؟ تو میخواهی که چیکار کنی، مثلا هر کاری که میخواهی انجام بدی باید تو از راه دوشنبه چناق به یعنی که چی برای به طرف خوجند برای مرحمت تو باید در شرکت IRS آزاد رحمان و پول بودی. بعد از اون تو حقوق رفتن داری. تو صفحه دره آدیخ میرای مرحمت به آیله رحمان و پلاتید که برای آدیخ که تو میخوای سیاه شیشه کنی پول مبلغ میگذرد به فراز و از اونجا به شرکت های یعنی که آفشوری که در خارج کشور هستند با اونجا باید تمام کمر بخری. تو باید کمر از آیله رحمانوف بخری و کمری که از تاجیکستان استحصال می شود و برای شهروند باید به قیمت ارزان داده شود. حتما تو باید به شرکت فراز یا از شرکت فراز تو باید اونا بخری. پس کجا مانده است که تو در تاجیکستان آزاد باشی و آزادانه زندگانی نمایی؟ تو از خودت بپرس. میتونی که بگویی که محمد اقبال دروغ گفته است، یعنی این گپا نیستن. شما فکر دارید که من اگر تهمت کرده ایسا باشم مرحمت هیچ مشکلی وجود ندارد در قضیه چی؟ در قضیه یعنی که اون چیزی که ما و شما شاهد آن هستیم و وضعیت و حالت هر روزها میبینیم. پس این دلالت بر چی میکند؟ باز هم شرم ناکرده تاجیکستان به پیش میگویی. باز هم همین وضعیت هایی که تو شاهدش هستی و اونها را دیده ایستاده ای، حالا هم تو شرم ناکرده میگوی تاجیکستان به پیش. با کدام عقل، با کدام پیندار، با کدام یعنی حالتی که تو امکان این گپا گفتن داری؟ پس تو باید تجدید اندیشه، تجدید عقیده، تجدید همه آن چیزی که امکانی گفتنش هست یعنی که تو باید داشته باشی. این است آن چیزی که شهروند این کشور باید از آن آگاه باشه. شهروند تاجیکستان همچون یک منبع پول است. شهروند تاجیکستان یک منبع پول است که باید اون فقط تنها و تنها پول کار کند و پول کار کردن تاجیک برای کی است؟ به خاطر آیله امام علی رحمانوف است. پس چگونه ما و تو دیگر خود را یک شهروند کامل حقوق، یک شهروندی که منبع پول برای درآمد آیله رحمانوف نباشیم؟ آیا مگر غیر این است؟ تشکیل کردن ابلوه هایی که در یک سال 2 بار 600,000 جوان تاجیک در ماهی از یعنی که دعوت بهاری و دعوت تیر ماهی 1,200,000 شهروند. خوب دقت کنید بیننده عزیز و گرامی، هر سال 1,200,000 میتواند این شهروندان در یک سال 2 بار برای مقامات رحمان و پول بتیان. تو در روسیه کار میکنی، برای بچت پول روان میکنی، بچه تو میبرن میتیه، بعد از اون بچه را عسکریش نمیبرن. یا اینکه پول نداری عسکری میروه، در عسکری کنتوزیه و وضعیتش بد شده به خانه میآید که ایو بچه که تو کلانش کرده اگر امید توقع نباید بکنی. بازم تاجیکستان به پیش. کجای همین گپی من دروغ است؟ کجای گپی من تهمت است که زبان روزدار در مقابل این رحمانوفی پلید و کثیف صحبت داریم؟ مردک باشد هر کسی ببراید بگه که نه مهاجر در روسیه کار میکند برای زندگانی خودش بهبود کردن. بله، هیچ کس نگفته است که مهاجر در روسیه کار میکند برای زندگانی یگان کسی دیگر را بهبود بخشیدن، ولی با نام غلامیت، با نام آن که حقوق ندارد فرزند مهاجر که از یک جای دیگه بروه از بازار لباسی مکتبی برای فرزندش بخرد. چرا؟ چون که اون شرکت های یعنی که خیاطی یا دوزنده که در حدود تاجیکستان و همون منطقه های کار میکنن مربوط به عائله، یا اینکه داله را به عائله داده از وزارت معارف اجازت گرفته مجبوری بالای فرزندی تو در مکتب تحمیل میکنن که انا همین لباس مکتبی را باید بخرید. اگر اون لباس مکتبی را تو در 100 سوم تمام سر لباس فرزند تا بخری، تو باید در 280 سوم 260 سوم تا 300 سوم باید برای بخری. یعنی 200 سوم دیگه بالایی تو باید برای این عائله دن بتی. درست است؟ آیا من دروغ میگم؟ نه، دروغ نیست. مرحمت بپرس همون همسر تا نزدیک تا، اگر نیستی در تاجیکستان میخوای تحقیق کنی زنگ بزن بپرس که برادر چند فرزند داری، هر موسمی یعنی که مکتب از مکتب لباس میخری؟ بله ای مکتب میخریم، الا من رحم رب، مگر کم از مکتبایی که در اونجا این چیز یعنی که عمومی نباشه. دانشگاه میخونه فرزندی تو،
آیا به پول دانشگاه میخونه؟ نه. اگر به پول شامل شدگی باشه، داخل شدگی باشه، یعنی حتما بازم در ادامه مبلغ، یعنی که در ادامه تحصیل باید مبلغ با دانشگاه، با استادا برای زشتکه برای اینها پول بتیه. که آیا این تحصیل است یا آیا این غلامیت است؟ این غلامیت است، نه اینکه این تحصیل است. پس کجای تاجیکستان به خاطر برای تعریف کردن است که من بشینم بگم که من یعنی که در مسئله ساحه معارف امام علی رحمانوف یعنی که مکتبای تحصیلات همگانی را از مردم پول نمیگیره، در دانشگاه ها با یک وضعیت خوب، در یعنی که صدیقا در کودکستان ها یعنی که کودکان را قبول کرده و یک وضعیت بهبودی حالت خوب را برای شهروندان کشور مهیا و آماده نموده است. آیا این گپ من گفته میتونم یا تو گفته میتونی؟ نه. پس وقتی که من و تو این گپ گفته نمیتوانیم، امکان دارد که باز هم بگیم تاجیکستان به پیش و امکان دارد که بگیم ما غلام یک عائله نیستیم، ما شهروندان کامل حقوق هستیم که در کشور آزاد با نام تاجیکستان زندگانی داریم. من نمیتونم این قضیه را فکر کنم که تو گفته میتوانی. برای چی؟ به خاطر که امکان ندارد که من و تو این کلمه را تکرار کنیم. چرا؟ چون نیستیم. ولی شرم نکرده باز هم ما همین کلمه را تکرار میکنیم که این دلالت بر چی میکند؟ این دلالت بر همون وضعیتی که ما و تو داریم، ولی شرم نکرده باز هم ما و تو همین قضیه را یعنی که تکرار میکنیم و گپ میزنیم که گویا وضعیت ما به همین حالت و به همین وضعیت هست. این است بدبختی ما و تو، این است از حالتی که ما و تو داریم، ولی باز هم چی شرم نکرده از خود به یک چیزی بالا میسازیم که در حالی که ما اون نیستیم. شما چاپلوسان نامحترم، چند بینایی که در مرکز دوشنبه راست شده است که دارای هزارها مشکلات هستند و پریژ و دوشنبه را دیگه شناخته نمیشود و اون بیناهای نیستند که اونها آرامی تاجیکستان، ثبات تاجیکستان، اقتصاد تاجیکستان، یعنی مردم و ملت تاجیک به خوشبختی ها و به خرسندی ها برسانند. اونها دام ها و آنها بناهای هستند که کاخ ظلم و استبداد که آن برای مردم عادی هیچ بهبودی نبخشیده است. اما یک بچه بود میفتیمش فلان شهر برایش میخوای بره، من میخوام که برم در پیش زدنی همونجا زدنی های کلان داره صورت بگیرم. های برم اونجا صورت بگی بیان؟ نه، من میخوام با پیش همون زدنی ها بگذارم برم بیام ایسه. او تو با پیش زدنی میگذاری میره در او زدنی تر راحت نتیان در او بینا. برای چی تو باید برای در پیش همون بینا بگذاری و طرف بگذاری این طرف بیای؟ های صورت گرفتی بچی؟ انا همی تاجیک، انا همی عقل داره که در پیش همون زدنی باید ما بگذارم با تلفن قدیگه بزنم بگم نگاه کنید توریستان رنگ نیویورک شده، رنگ پاریس شده است. این چی فایده داره همین کار؟ یگان معنی ندارد. و تعریف کردن شما به اینکه تاجیکستان پیش رفته ایستاده است، در کدام سو پیش رفته است؟ در ببرقی، در مسئله ای که نامه هایی که هر روز میرسن، امروز یک نامه دو نامه که از رودکی بود آمادهش کردم، ان الله که ممکن همین هفته مقالش نشر شود و ان الله از روش کشم باید بکنیم تا اینکه مردم توسط نوار ببیننش. شکایت دامسازها شکایتی واقعا هم جانکاه دامسازها که یعنی که رئیس پیشینش جنرال حکمت الله عبدالغفارزاده میایم یعنی که از ما پول گرفته، یعنی که پروکراتور علاهیده پول گرفت برای اجازات دامسازی داد. سلیم زاده اومد معمار نو کرده، هم ما باید که پول بتیان علاهیده پول ده، یعنی که سلیم زاده باید بتی علاهیده پول باید در پروکراتور بتی. بعد از اون اجازه داری باز برای کار کردن در وقت کار با میاین با یگان سوماک دیگه و ایتو باید بکنن برن. یعنی مردم در یک حالتی واقعا وضعیتی بد قرار دارن. سلیم زاده فکر میکنه که اگه دیگه تمام اینجا آماده میشه بشپون میزنم میگردم خطی بچم. نه که هر ریاجینات شما ان الله که وعده میتیم برای ساکنان رودکی که همه آنچه که امکانی انجام دادن باشد به خاطر دزدی و گرگی، چی سلیم زادهش بود چی گنرالی گفته که پس سرش بانکای تمد وارد دم کردگی، یعنی که این قدر جنایت انجام داد. این همه کارها هیچ وقت بدون نپرسیدن قرار نمیگیرد. به همون خاطر است که وقتی که چاپلوس یا اینکه وقتی که سوپر چاپلوس گپ میزنی پس تو باید بفهمی. گفتم یک برادر چاپلوسه
او فکر میکرد که 4 پلوس های، یعنی که ولی واقعا هم اینا همو 4 پلوس هن. 4 پلوس ما مقصد منظور معلوم است که 4 پلوس چی را کی را میگیم، ولی 4 پلوس اینا 4 پلوس هم هستن، 4 پلوس هم هستن. واقعا اینا یعنی که یک یعنی که دهشت هستند که یعنی تو اینقدر مردانگی و انسانیتشان افروختگی هستند که در مقابل همه ظلمی که می شود باز هم ای پیشوای ملت حمایت دارن، یعنی غلام ابن غلام ابن غلام. پس باید این ملت بداند که وضعیت و حالتی که توی تاجیک شهروند تاجیکستان داری باید بدانی که تو منبع پول هستی، تو شهروند نیستی. این از سیاستی سمیکه و این سیاست تا آن روزه که این رژیم منحوس روی قدرت هست بالای ما و تو ادامه پیدا میکند، بالای ما و تو می باشد، بالای ما و تو حکم فرما می باشد. چرا؟ تا اینکه یعنی ما و تو تغییر این نظام خوناشام انجام ندهیم. واقعا این است درد امروزه و آن چیزی که باید برای شهروند کشور بگم تا اینکه همه آن چیزی که در کشور میگذرد به یک وجه خوب، به یک واقعیت، به یک حالت بهتر انشاءالله که اونا بفهمند. پس بیننده عزیز گرامی نباید دیگر در قضایای دیگری که ما و شما روی اون هستیم تمرکز اساسی ما و تو باید نجات ما چگونه از این رژیم خوناشام صورت بگیرد و اون تغییرات تنها و تنها با عملکردهای عمومی و یک جایه ما و شما میتواند که صورت بگیرد. اگر ما با همین حالت غلامیت و همین بردگی راضی باشیم و همه آن کارهایی که انجام میتیم در کشور آنها را انجام بتیم، انجامی عمل کرد و کارهایی که رحمانوف میگه دستا پیشی بر لبای گفته انجامش بتیم، پس شما فکر دارید که این وضعیت و این حالت با کدام شکل میتوند که یعنی ادامه دهنده وضعیت و حالت موتو باشد؟ وقتی که وضعیت و حالت موتو با همین حالت است متوکی، یعنی که این وضعیتی که داریم ادامه دهنده حالت و وضعیت موتو است. این امکان ندارد که ما و تو به این وضعیت و به این حالتی که هستیم یعنی که ادامه دهنده حالتی باید شاید و آن چیزی که من و تو باید از اون یعنی که منفعت ببریم. منفعتی چی؟ همون منفعت شهروندی، منفعتی که ما و تو میتونیم یعنی که همچون یک شهروند آزاد در کشور خودمان زندگانی داشته باشیم. این است که باید امروز من و تو در این قضیه همیشه و همیشه در فکر باشیم که چگونه این ظلم و ستم را از بالای خودمان ما دور میکنیم. خوب بیننده عزیز و گرامی، این آغاز و مرحله آغازین برنامه منبر مهاجر بود که همیشه تا این دقایق برگزار میگشت تا اینکه وضعیت و حالتی که در کشور ما و شما داریم از آنها آگاهی، از آنها یعنی وضعیت و حالت و آن چیزی که هست اونا باید ما بازگو کنیم و هر یک قدمی ما و شما در این قضیه ها باید فکر کنیم تا اینکه در اون باید سرمانه کار بفرمانیم که وقتی تاجیکستان با پیش میگیم یعنی چی، وقتی که ما میگیم که یعنی که مهاجر یا گاسترابایتر آیا ما در روسیه برای زن و اویله خودم کار نکرده ایستم؟ نه، من برای اویله رحمانوف کار کرده ایستم. چه خیل پلیک روی میکنم در مکتب میگیرش، پلیک روی میکنم یعنی که آزاد نیست در لباسی فرما برای بچه ما خریدن. یعنی همه کاری که انجام میتیم با فایده اویله رحمانوف است. پس تو گاسترابایتری عادی یا مهاجر کاری که با زن و فرزندت پول روان کنی و اون مثل انسان زندگانی کنه نیستی، تو یک غلام ابن غلام ابن غلام و فرزندات هم غلام ابن غلام ابن غلام که تو خودت هم یعنی که غلامی و فرزندا و نزدیکایی که در داخل کشور داری به همین وضعیت یعنی که زندگانی دارن، پس اونها هم در حالت غلامیت عمر به سر میبرند. باید هر یک قدم ما و تو در این قضیه باید خوب با دقت باشیم که دیگر نگذاریم که ما و تو با این حالت ها و با این وضعیت هایی که قرار داریم ظلم و ستم بالای ما صورت بگیره. خوب بیننده عزیز و گرامی، دیگر ما وضعیت و حالت عمومی که داشتیم و داریم اونا یعنی که بیان کردیم و اونا گفتیم
و دیگر چیزی که ما و شما باید بدانیم و باید بفهمیم اون چی است، اون تمرکز کردن بالای هر یک کلمه که گفتیم. بگذار تو فکرش که اگر که همین شکلی که من بیان داشتم چنین نباشد، ببرو بگو که این وضعیت و حالتی که شما میگه این درست نیست. یعنی من در روسیه کار میکنم، با تاجیکستان پول روان میکنم و اویله من به یگان مشکلات زندگانی داره، هر چیزی که میخواه میکنه. اخیر ماه میان در آب اینو داشته پولش میگیرن. اخیر ماه میان موسیقی اینو پارتافتا پولش میگیرن. اخیر ماه میان برای آب اینو داشته پولش میگیرن. اخیر ماه میاد بچت میگه برای معلم دین رجدینی داره فلان پول کتاب دادن در کار میتی. برای رحمیان از دمکام سرکردگی تو رئیس محله میآید 50 سوم پارتا 100 سوم پارتا فلان کاپ هست میآید. برای دمکام یا جماعت میاد میگه که تو پول پارتا که ما را تفتیش میان باید تفتیشگرا یک 30 سومی 40 سومی همه مردم جمع کنن بتین که تو ما را عذاب نتین میگیرن، پول میگیرن. چی دیگه یعنی که مونده است که باید یعنی که ای تو پول نگیرن تا اینکه تو پول کار کرده سی و برای کی را پول کار کرده سی. همین را کم ترک فکر که خودت یعنی دیگر میتونی فهمیده که تو غلامی یا غلام نیستی. اگر غلام نباشی یعنی که باید دیگه فکر کنی. این است وضعیت و حالتی تو. خب یک کس نوشته است حقارت کرده است که اینقدر موجی را سرش خوردی. موجی را سرش من نخوردم. زیادین رحیمزاده حقارت کرده است. الله در این ماه رمضان همه اون چیزی که مستحق است الله نصیبت بکنه، چه ای زن و فرزندت و همه اون حقارتی که کرده است. ما دعا میکنیم در این ماه رمضان که الله هر مستحق هر بدبختی که هستی. ما مهاجر را نگفتیم که بردیم زندان کردگی باشیم. مهاجر را از غلامیت میخوایم بروریمش، خیلی که تره ما میخوایم از غلامیت ببروریم. همین ملت و مردم میخوایم که از غلامیت و بردگی ببروریمش تا اینکه اون غلام نباشد. وقتی غلام نبود بعد میتونه دیده و فهمیده و با مانند تو که غلامی یعنی حرامزاده تویی. چرا؟ چون که تو با همون حرامزاده پیشوت سگ دختر سگ بچه و همون مقاماتش یک جایی و ظلمی که بالای مردم ملت میکنن این اویله تو نمیبینی اونا. پس به همون خاطر امکان نداره که یک انسانی که غلام است اونو فهمونده نمیشود. ما کاری نکردیم که اون بر ضرر ملت و تن و مردمون باشه. جنایت اساسی را رحمانوف انجام داده است و رحمانوف انجام داده ایستاده است. ما چیکار کردیم که بر ضرر ملت مردمون کاری انجام دادیم؟ هیچ کار نکردیم. درست. پس کار کی کرد؟ رحمانوف. برای چی؟ به خاطر اینکه در قدرت بیستد. همه اون چیزی که انجام میتید برای بخاش در قدرت هست. پس ملت باید خودش فکر کنه. هر وقت دشنام میکنن حقارت میکنن باید بفهمی که یعنی که اینا کی هستن. یا این یگان عروسای میدرورش تو اینکه میگه حقارت کردن بگی، یا اینکه یگان خنسای بازی مقامات رحمانوف دیگر عادت نو یاد گرفتن دیگه. یعنی که چون که همش همطوری سبزی بد هستن به خاطر که مردم نفهمن. خب خیلی که مسئله شرل کبیر است که ولی انشالله نشر می شود که در اوجه اسمت دولی که کامله یعنی که همه قهرمان ها هستن انشالله که نزدیکی نشر می شود. خدا خواه نوخانم یعنی که دهشت است. یعنی دخترها را میگردونن قطیشون تا اینکه مردم بگن خیلی عروس شای. اصلا دلو عروس نیست. یعنی که خناسای او دیگه کار میکنه قطیش. یعنی انا این است حوزی سوزی با دستای مقامات رحمانوف راهی دیگری را پیش گرفتن که اونم چی؟ یعنی که دخترای هم تریدو را قطشون میگردونن تا اینکه گفته گپو وضعیت هم تریه. انا میره باید ملت مردم بفهمه که اینها چی گونه مقامدار موتر رهبری دارد و از چنین سوزی با دستا تو چی توقع میتونی کرده. از امو ورخوشکش تا پایونش یعنی که وضعیتشون هم تریه. پس خدا دیگه باید فکر کنی که کی را پیشو میگوی؟ تاجیکستان با پیش گفتن انا همین جنایت را تو شرم نکرده باید چی بگوی؟ تاجیکستان با پیش بگوی. اگر زبانت بپیچه و اگر تو بتونی همین کارا گفته پس مرحمت. خب دیروز دو روز شد دادر امام خویکه بلال میگفتن بله با سویت زدن کشتنش. امام خویکی خب ماسکووسکی بچه همه میدونید کابل نیزوادی دوشنبه زندانش کرده بودن، از اونجا سرش دادن. خب البته مشکل ظاهر و مشکل حسن است که با امام خویک داشتن و نشانش دادن که ما اینم تا میکشیم. خب دیگر در سویت موندن
دم لیسه خانه زدن کشتنش و خوب ولی بازم پنهانه این جنایت هیچ کس نمیگه تا اینکه اصلاح نگشت. وقتی اصلاح گفتش بعد از اون یعنی رسانه‌ای میشه و مردم یعنی که بیشتر و بیشتر آگاه میشوند. چند جنایت دیگه در ولایت ختلان در شهر قرغنتپه صورت گرفتگی واقعا جنایت‌های دهشتبار که انشاءالله روی اونها هم کار داریم و روزهای نزدیک در این قضیه گپ میزنیم. عبدالمجید تاسکی ما باید رئیس ولایت شم این سعیدی یعنی که دولت علی سعید بنیش چین کاگی فقط دروغ را میگه که پیشوای ملت سلامت گفت اگر پیشوای ملت قطعی خودی همین دولت علی سعید گپ نمیزنه ولی رئیس شهر قرغنتپه یعنی که به همین شکل یعنی که دولت علی سعید مسخره میکنه است که واقعا راست میگه واقعا چیزی که نیست. چرا یعنی که دروغ میگوی بنید چین کاگی گفت گپون برای پیشوای ملت سلامت گفت و پیشوای ملت گفت که یا خبرشون بگی یعنی اینا هم مش حلوی یعنی که ساخته شده دیشوی که دیگر یعنی که باید به همین وضعیت به همین حالت این مردم بگیرن گرفتار کنن. واقعا دهشت است، واقعا دهشت است، دهشت بالای دهشت یعنی ادامه دارد. در غرم چند جنایت دیگر هم صورت گرفتگی است که خب روی اونها هم کار داریم و در ولایت سوغد چندین واقعه ها در باباجان غفوروف در یعنی که اسفره و در استراوشن یعنی که صورت گرفته است که یعنی که شکل های گوناگونی جنایتی دارند. روی اونها هم انشاءالله که ما کارمون انجام داده ایستیم. در مسائل قتل بار دیگر میگم در فیض آباد روزی پنجشنبه دو جوان با وضعیت های وزمین شکنجه کردن که از ملیسه خانه گرفتن یعنی به نسلکه بردنشون دختر و با گفتن که شما فلان یوچو خلاص نیستی با بعد یوب گیره با بیارشون کم ترک سرشون مستد که دپاشون راست بیسته باید بگیره بیارشون یعنی که این واقعا دهشت است. یعنی در تمام نقاط تاجیکستان ظلم به شکل گسترده ادامه دارد. ده زدن در یعنی که شکستن در 5 همچنین یعنی که چنونه که برنامه نامه ها از ناحیه های امروز مطلب نشر شد 334 بود یعنی که کدام خواند دید که یعنی محراب چیکار کرده است مردم پول یعنی که پاسپورت تلفنش مونده واتساپ تلفنش چگونه از مردم ویمگاتی پول داره و چی جنایت انجام داده است از رئیس ناحیه یعنی که چیکار کرده است. همه اینها به اصلاح رسیدگی اند و روی آنها انشاءالله با شکل‌های گوناگون ما کارمون انشاءالله که انجام داده ایستاده. خوب در ما یک نظرسنجی گذاشتیم اگر دیده باشند برادران و خواهران ما نظرسنجی گذاشتیم ساعتی 23:30 اروپا شب ساعت 3:30 تاجیکستان 28% و ساعتی 15:00 اروپا همین ساعتی امروزه که فعلا که ما یعنی که میگذرانیم برنامه را یعنی 72% یعنی به همین وقتی برنامه مناسب هستند. دیدید خب مردم ما میخوایم کار انجام بدیم ولی وقتی که نظرسنجی میگیم بگذرانیم نظرسنجی که بگذرانیم نظرسنجی یعنی که به همون ساعتی عادتی عمومی که مردم دارن به همون یعنی ما را وادار کرده ایستن یعنی که پس باید ساعتی برنامه را تغییر ندیم و در همین روز یعنی که انجام شود. اگر به شرط همین آمار و همین یعنی که حالت که رفته ایستاده 340 نفر در نظرسنجی اشتراک کردن 340 نفر در نظرسنجی اشتراک کردن و از این 340 نفر یعنی 28%ش تنها میخواهد که ساعتی یعنی که 3:30 تاجیکستان برنامه برگزار شود و ساعتی 23:30 اروپا و 72%ش به این نظرن که همین ساعتی که همیشه برگزار میگردد برنامه در رمضان 1 ساعت پیش موندیم یعنی که ساعتی 3 اروپا یعنی که برگزار شود. چرا؟ چون که خب براشون مناسب همین حالت روز هست که البته اکثریت به روز شده است. اکثریت خب 71% یعنی که روز در نظر دارن یعنی که ساعتی 3 اروپا ساعتی 19 تاجیکستان ساعتی 5 مسکو می شود. بله ساعتی 5 مسکو و ساعتی 7 تاجیکستان ولی خب دیگر 29% به ساعتی شب
یعنی که 23:30 میخواهند که برنامه برگزار شود. خب توکل به خدا، ولی مهم حالت و نظرسنجی که داره و همه چیز اشاره کرده ایستاده است. خب بیننده گرامی، در گذاشتن لایکاتون کوتاهی نکنید. روز میدونیم روزه دارد مردم، ولی خب دیگر باید در گذاشتن نشر کردن برنامه شما تنها با گذاشتن لایکاتون سبب نشر شدن برنامه می شود. یعنی 272 نفر و الحمدلله این از 3 روز شده است که حدود 280 نفر به شبکه اصلاح پاتیساسیا کردن. یعنی 280 نفر به شبکه اصلاح از آغاز ماه رمضان هم که نگیم، از روز دوم یا سومش بگیم، یعنی که به شبکه اصلاح 280 نفر پاتیساسیا به شبکه اصلاح کردن که الحمدلله اینم یعنی که یکی از کارهای خوبی که انجام دادن با همراه بودن با ما، با مبارزان، این هم یک عملی خوب است الحمدلله. و برادرانی که در اصلاح پلیوس، در اصلاح انگلیش برنامه را تماشا دارید، در گذاشتن لایکاتون را کوتاهی نکنید، لایکاتون را گذارید تا سبب یعنی بیشتر شدن عدد بیننده و نشر برنامه ها توسط چند کانال یوتیوب که هست فعلا توسط آنها باشد. فعلا 3200 نفر برنامه را 3200 نفر فقط تنها تماشا دارند. در هر کانال مثلا 1000 نفر، بعضی مثلا چیز در فیسبوک تماشا دارند. یعنی که به همین شکل کوشش کنید در گذاشتن لایکاتون کوتاهی نکنید ان شاء الله. خوب، اکنون وضعیت و حالت عمومی کشور و ملت و مردم بازگو شد و در قضیه که ما گفتیم 100 نفری تقسیم کردیم 50,000، یعنی که 50,000 روبل یا اینکه 500 یورو همگی 2 نفر برادرها یعنی که در گروه 100 نفره پیوست شدند و 3 نفر در گروه 25 یعنی که $250 یا 25,000 روبل. الحمدلله که اگر همین دو یعنی که گزینه‌ای که داریم یکتاش 500 یعنی که 500 یورو یکتاش 25، یعنی اگر همین ها هر دش 100 نفری یعنی که اگر تکمیل شوند، یعنی که اصلاح اگر چنده که تا امروز هیچ وقت تکمیل نشده است، یعنی که همگی یعنی که 20% 15% به همین شکل بوده است، ولی اگر به شرطی که همین دو گروهی که ما تقسیم نمودیم، یکی گروهی 50,000 یا 500 یورو، یکی گروهی 250 یورو یا که 25,000 روبل، اگر همین دو گروه تکمیل شود، اصلاح 1 سال بدون هیچ مشکل، بدون هیچ یعنی که طلب دیگری کردن، یعنی که با همه بخشاش کارش چون که همون 5,000 یورویی هر ماه برای ملازم است، یعنی که تکمیل می شود و حتی در مسائل عمومی دیگری که هست باز یعنی که برای ما مبلغی که باید انجام بدیم بعضی از کارهای یعنی که ضمیمه هم هست. پس انشاءالله برادران و خواهرانی که میخواهید سهم خودتان را گذارید در مبارزه، در هر کجای هستید، در اروپا، در روسیه، در یعنی که هر کشور دنیا که قرار دارید، سهم خودتان را بگذارید. فعلا 2 نفر و 2 نفر یعنی که چی است؟ 2 نفر در این است و 2 نفر در این دیگریش، یعنی که فعلا برادران و خواهرانی هستند که در این دو گروه 2 نفری الحمدلله که پیوست شدن. خب شما در امریکا هستید، توسط زل میتونید انجام بدید بدون هیچ مشکل، یا توسط PSN میتونید انجام بدید. در اروپا هستید همین طور به شکل در توسط پیپل، و در روسیه هستید توسط هم بانک های معمولی خودتان بدون هیچ مشکل، یعنی که کمکی که میکنید هیچ نفر هم آگاه هم نمیشود، حتی از کارت های خودتان یگان نفر نه از شما آگاه میشود و نمیفهمد. و همون خاطر انشاءالله که تماس گرفتن با ما انشاءالله که فراموش نکنید تا بتونیم انشاءالله که با هم کارهامون انجام دهیم. خب اکنون میگذاریم به بخشی سوال و جواب یا اینکه صحبت مردم توسط رقم تلفن گذاشته شود. اگر خیلی خوب است. بله.
خوب. خوب، برادران و خواهرانی که میخواهید صحبت کنید توسط سیلکه که گذاشته شده است در برنامه در خود همین کانال، یعنی که بذارید در خود کانال همون با این لینک میتوانید که وارد شوید، با همون لینک یعنی وارد شید به خاطر صحبت کردن. خوب صحبت کنید. یک نفر نوشته است که اگر 40% بالا شود 60%، یعنی که پایان پس یک برنامه شب بمونیم یک برنامه روز. اگر همین شکل 70% که مردم همش معظم گفته هستند که همون ساعتی 3 اروپا، پس ما همون ساعتی 3 اروپا برنامه مینبری ماجی را برگزار میکنیم. علل اقل اگر 40% بالا شود روز یک شنبه را روز میمونیم، چون که مردم همه بیکار در خونن، و روز چهارشنبه را شب میمونیم. اگر به شرطی که مردم یعنی که علل اقل او 60% شود و ایش 70%، یعنی که 60% ایش 40% او شود، پس میتونیم ما یعنی که یک برنامه روز بگذاریم یا یک برنامه شب بگذاریم. ولی اگر به همین شکل که ادامه دارد میرود، هر دو برنامه در یک هفته، دو برنامه روز چهارشنبه و روز یکشنبه، هر دوشم ساعتی همون 3 اروپا میگذاریمش، انشاءالله که برنامه‌مون به همین شکل ادامه پیدا میکنه. ولی ما خوب فکر کردیم که برنامه رمضانی در رمضان اگر شب باشد برای مردم آسان‌تر است، ولی ممکن است برای مردم واقعا آسان نیست که وقتی که میگن ما نمیتونیم اشتراک کرده و برای ما بهترش همون روز هست. خب خلاص دیگر پس همون روز میگذاریم برنامه را تا اینکه برای مردم مشکل ایجاد نگردد. خب برادران و خواهرانی که میخواهید صحبت داشته باشید، پس یعنی که داخل برنامه شد صحبت کنید. یک برادر نوشته است 18:00 با وقت 18:00 وقت اروپا ما افطار نکنیم برادر، ما تراویح نخونیم. ما یعنی که وقتی افطار ما همون ساعت است، یعنی ما تا افطار خودمون رو میکنیم و بعد از نماز تراویح خودمون، یعنی که این ساعتی وقتی که ما میگیم ساعتی که گذاشتگیم که برنامه را در همون ساعت، مثلا ساعتی 23:30، یعنی تا ساعتی 10 تراویح هست، 2:30 است اصلا، یعنی که خوب 10 بگیریم تا میرسیم 10، یعنی که به همون خاطر تا آمادگی و تا بعضی چیزا به همون خاطر 11:30 موندیمش. ساعت 3:30 تاجیکستان، ساعت 12:30 1:30 یعنی که مسکو میشود، یعنی که ساعت 11:30 و ساعتی گفتی گپا بیگاهش خوب دیگه اون که روز میشود ساعت 15:00 تاجیکستان. این همون ساعتی یعنی که مردم در تاجیکستان تراویح میرن، ولی در روسیه هم خوب براشون مشکل بوده است این ساعت. و بعد از اون ساعت 2 مثلا ساعت 1 یا 2 اروپا دیگر دیری بد است، یعنی واقعا مشکل است. با همون خاطر همون ساعتی که گذاشتیم مناسب تر به خاطر برنامه، یعنی 12:30 1:30، اگر 2:30 3 ساعت هم که دوام کنه یعنی که درست میشه. ساعت 22:00 برای به وقت دوشنبه خوب است، یعنی ساعت 22:00 به وقت دوشنبه. به وقت دوشنبه این ساعت 19 یعنی که فعلا آزی شروع میشود. مردم در تراویحن، میدونیم که مردم در تراویحن، ولی خب دیگر ما راه بهتر دیگری در ماه رمضان نداریم به خاطر یعنی که برنامه کردن. چرا؟ چون امکان ندارد. حالا این برای ما مونده است تا عصر، خب مونده است برای ما تا نماز عصر چند وقتی معین دیگره، مثال با عصر میخونم باز ادامه میتیم برنامه را. همین شکل یعنی که مناسب تر است به خاطر برنامه گذاشتن، ولی در غیر این مشکل است که ما برنامه‌مون انشاءالله که به شکل‌های دیگر انجام بدیم. خوب بیننده عزیز و گرامی، همین است وضعیت و حالت. و اگر برادران و خواهرانی که توسط تلفن
اگر نمیتونن زنگ زده توسطی خب بله اون نامه‌ای که از ررز بود رسید الحمدلله. نامه شما در 338 ممکن میرود، برای در 337 نتونستمش مونده چون نامه های قبل از ررز بود و نامه های یعنی که دیگر هم همین شکل رسیده ایستن انشاءالله. بهترین. این عالمی همون استانسه را در نظر داشته باشن، یعنی واقعا هم خیلی یعنی که مردم مشکل دارن با بعضی از افراد، یعنی که سخت گفتی چی مردم در یک وضعیت خیلی بد قرار دارن. درست. بازم تاجیک‌ها کشته شدن، بازم تاجیک در روسیه در صدمه ها وارد می شوند، کشته می شوند. وضعیتی یعنی که خب سعد مکران در حق رحمانوف طلب دعا دارد. طلب دعا ما هیچ وقت نگفتیم که رحمانوف سالم شده است. رحمانوف با یعنی که سالمیش و ما یگان نمود خیلی یعنی که شک نداریم که رحمانوف سالم نیست، رحمانوف بیماره، اما در همون گبون هستیم و اکثر این چیزایی که هستن یعنی که نیمش با اسکوستین اینتلیکت است و چنون معلوماتی که اخیراً رسید یتیموف و آیلش در دمشق ارست قرار دارن، یعنی که یگان نفر از آیلش، هر نفری که یتیموف با مقام ها در وظیفه های گوناگون گذاشته شده است اونها را با هر شکل برده پرسیده ایستند، یعنی با هر نمود و هر شکلی که در تاجیکستان هم یعنی که اون اوچستی که قمچی بیک توشیوف در قرقیزستان انتظار بود در تاجیکستان همین یتیموف همون اوچست انتظار است و این چنین در قضیه خود رحمانوف که واقعا بیمار است اون تبریکات هیچ کدامش یگان نمود خیلی معنا نداره، یعنی که معنا ندارد از نگاهی که یعنی ما فکر نمیکنیم که رحمانوف خودش آماده به همین شکل صحبت کردن همین ها باشد و باز هم یک شبکه فارسی زبان گویای دیگه از چیزای توشی گرفتم رحمانوف در عمره به دست انا خپدم هیچ کس خبر نکرد. اگر مکر تا پاوروتی سیرک بیارن کعبه را دم پاوروتی سیرک بیارن رحمانوف نمیره اونجا. شما چی فکر کرده سی مردم توش کایا شما دروغ فکر میکنه که بگیشن مردم فریب کنی؟ رحمانوف نه عمره میره و نه در فکر عمره روی است نه در فکر عبادت است. رحمانوف در درون مسجد میدروه چون که در قرآن الله میگه یعنی که ماهی را که از داخل آب میبره بیرون چه خیلی است، یعنی واقعا هم این رحمانوف نه شخصی است که یعنی که برای عبادت کردن و در عبادت یعنی که یگان نمود خیلی
انسان عابدی نیست که این فکر کرده باشد شما که این مکه می رود یا اینکه عمره می رود، در عمره یعنی که عمره میکند در اونجای دیگه که گویا پیشوی ملت چه آدم بزرگ بوده است عمره رفت انا که دوجات هیچ کس نگفت در حیاتش رحمانوف یک ماه در عمره رحمانوف اگر بگو یک ماه در کرمل میسته در جا پیک میکنه میگرده درست رحمانوف اهل عبادت نیست که بروه یعنی که در مکه 3 هفته بیسته 4 هفته بیسته تا عبادت کنه. رحمانوف اهل عبادت نیست و هیچ وقت به شیطانی و دروغاتون شما نمیتونید که یعنی فریب کنی مردم که رحمانوف در عمره بود و نمیخواست که عبادت کنه و اونا که عبادت کردنی رفت پیشوی ملت هیچ کس خبر نکرده. دیگه پیغام معنی نداره. ما رحمانوف خوب میشناسیم کی است. شما اگر میگفته که در جا رفته بود پیشوی ملت خیز پای رفت خیلی عرق زد دیگه نخیز شما باورت میکنیم در جا رفت طریق کرد ما باید یک کاری گخری و حرامی که بگیم ما باورتون میکنیم نه که غیر از عبادت غیر از مسجد غیر از خانه خدا غیر از رحمانوف دشمنی یعنی که صنفی دارد با این مشکل با این یعنی که شعائر دین و امکان ندارد که رحمانوف در این قضیه یعنی که این کار انجام داده باشد یا اینکه انجام بده. خب یک نفر درآمد ولی وقتی صحبت من باز خارج شد. خب مادر داخل شد صحبت کنید اگر یعنی که بتونید صحبت کرده. برادرای گرامی که نمیدونم همه چیز کاری که میکنه همه را به خطون مربوط ندانه انشاءالله. بله خب میخیل میبریم انشاءالله میبینیم اگر تو چند دقیقه دیگه خب مردم ممکن در نماز هستن یا مبارز. بله الله سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. حالا امیدوارم که رمضان بزرگ خسر نکرده است. خداوند زبان تبا بروتا بگردونه. چی گفتنیم در این قضیه رحمانوف چیش بگیم دیگه ایره گپی نمون که نگیمش. هر کی از همی پشتیبانی میکنه هر کی از همی طرفداری میکنه نعوذ بالله ما حکمش وقتی میگم باز گپ زدم میگم حکم نکن پیش خودت. همه حکمی که در دور ابو جهل بود همه دوره حضرت رسول الله در دوران ما رحمانوف هم ابو جهل هم زید دین رسول الله بود هم رحمانوف هم زید دین رسول الله. چی فرق داره نمیو؟ همین یک سوال دارم. همین رحمانوف از ابو جهل یگون چی فرق داره؟ هم ابو فجعل رحمانوف ای ابو جهل هیچ فرق نداره. من در یگون شک ندارم که رحمانوف از ابو جهل یگون فرقیت نداره. ولی گفتی گپو ابو جهل هیچ وقت چه مسلمان نمیگفت این منافقه این رحمانوف منافقه و یعنی که منافقا فی درک اسفل من النار. منافق فی درک اسفل من النار. کافر حکمش یعنی که در قضیه این که اون کافر است و معین است ولی رحمانوف فی درک اسفل من النار است در جایگاهی از اون هم بدتر. من همیشه برای چی همی گفت گفتم به همون نفرایی که در اروپا هسته و 5 وقت نماز میخونه و اومده در همین اروپا پناهنده گرفته و از حساب دینداری گفته که در تاجیکستان ما را آزار نگذاشتن و باز یه حجتی گرفته و میگه که رحمانوف خوبه. انمی شما انمی منافقای اگر که باری شد و دنافاتمونه و خدا ما اسلام تو باور ندارم ما دین تو باور ندارم و شما هم هیچ وقت اعتماد نمینه و شما هم هیچ وقت مثال روابط نمیکنه. مثالی که میگم و همون خاطر میگم این منافقینی که هسته باید هوشیار باشه. این حجت و پجت اینا به مردم به حجت گشته شده در اروپا 50 سالش دست چی گرد نیسته. این حجت اصلش واقع اصلی چی نیست؟ اصلی همون اصلی که باید شما عقیده داشته باشه. یه عقیده داشته باشه. همین درست رحمانوف که دشمنش بداره. دشمن دینه دشمن دینش بشماره. چه خیلی میشه که در یک معرکه میشینه رحمانوف پشتیبانی میکنه.
آمده در همینجا رحمانوف حکومت تنقید کرده. حکومت رحمانوف گفته حکومت آلمان یا که حکومت فرانسه یا که حکومت هلند یا که حکومت سوئیس یا که حکومت نمیدونم ایتالیا که اسپانیا برای چه اجازتی شهروندی داده است. هر حساب رحمانوف منافقه، رحمانوف لفظ ندارد، عقیده ندارد. رحمانوف اگر به خدا قسم در کاشه فرزند خود تجاوز نمیکشه برای که رحم نکرد، همه را کش قتل کرد. ایره ما با چشم دیدیم. مراسای ملی یا که آشتی ملی را امضا کرد، سر دسترخوان چای خورد، وعده داد، آمد خلاف قانون کرد، او را گرفت ممنوع کرد، تروریست رو خطاب کرد. ملت کرده تقسیم، یک طرف شده است خائن ملت، یک طرف شده است وطن دوستار. خائنای ملت میبینی برای وطن دل میسوزن، میگن که وطن تجاوز شد. خائنای وطن دوستارا فقط گپ فحش‌دهی و حقارت کنی. این می گپ داملو این سلامت باشی. درسته در خوبی این ملت نبود و نمیمونه. درسته. چیش بگیم دیگه بورم رحمانوف هیچی، همه چیزی که صدای نیست. اگر صدای من نباشه صدای خودت نیست یا که صدای من نیست داملو؟ صدای من هست. صدای من هست توزی؟ صدای من هست؟ صدا نیست داملو. تا من صدا تا من نمیشنم. ممکن من مشکلی داشته باشم. اپیش کردن دیسکاتک ای با فیلم اوضاع موزیکا بلندی بده داملو. بله سلامت باشی. فهمو شد برادر. سلامت باشی. وقتی که گپ نمیفهمه حق جو. بله حق جو. بله السلام علیکم. بله السلام علیکم. میشنوین مرا؟ بله بله میشنویم شما رو. بفرمایید. صدای من نیست تماما؟ حق جو بفرما. ماه شریف رمضان مبارک باشه به هر یک مؤمن و مسلمانی سراسر دنیا. اللهم آمین. تو خودت گپ میزنی ای تلویزیون گوش کردن اگر راستی گپ نمیتونی گپ زده باید گپ تا بزنی گپ بیای. اگر تی گپ زنی و گپ اخته در تلویزیون بشنوی و بعد گپ زنی یعنی نمیشه ایتری. برای همون خاطر گپ ز خودت بره، یعنی منتظر آواز تشنویدن نشه. برای که آواز در اکران 10 سکند پس میروه. خب فهمو. ما میبینم که امروز مردمی که هستند در مهاجرت، عموما مردم شریف تاجیکستان، اکثریت ما میخواهیم که در وطن خودمون باشیم، در وطن خودمون کار و فعالیت کنیم. این قدر خوشروگیایی که ما دیده استیم از دومای برداشتیان و این قدر چیزا هست که همه ای برای ما مردم کمبغل نیست. از بس که میدونیم که اویلی که ما همو 1000 سومون زیاد نیست، یعنی که $100. با همین خاطر ما مجبوریم که بیایم این نمیجه کار کنیم در خنکی و بعد هر یک ریسکی که میشوه همو ریسک با گردن بگیریم. توکل مون به خدا که میکشن مونا چیکار میکنن در مهاجرت. ما گفتنیم که در تاجیکستان عدالت نیست. ایره همه خوب میدونن. لیکن باز یک نقطه دیگر را میخوام قید کنم که شما نه فقط حکومت تاجیکستان هراس داره، بلکه همون مردم خبرکش هم هراس داره. همون چی میگن شون خیلی پاویسکای سرخ دارند دستاشون. حاضی همین قدر خبرکش بسیار شدگیه که او خدای میگن که شما سر قدرت نیاین. خدای میگن که همین باشه همین حکومت حاضره برایش که همون خبرکشی ده اومخته شدگیان ایش هم میفروشه و خوب کنم خدمت در پیش حکومت تاجیکستان. همین چیزا شما درک دارین یا ندارین که قریب هر یک 3 یا 4 نفر تاجیکستانی
хабаркаш шидаги амҷа ҳамсояша мефурӯша ӯ инам пеши мақомотда пеши инами участкавоёда. Лекин мо медонем ки источник кия? Источник ҳамун худаш ҳамун коригарои мақомот ҳаракат мекунанд ки ҳам як хабаркаш зиёд бишава мода. даже ман ёд дорам ки ҳам як баромадашда Эмомалӣ гуфтагӣ буд ки бибуроен ҳамун ҳукуматиёра ки бибуроен ҳамун бозорода гӯшотона хеле чирт кунен, гӯш кунен, мардум худаш ҳама гапа хабара меёра мегатона. Лекин бо барзами и маҷбур мекунанд, баъзе мардуми моро маҷбур мекунанд ки ҳамун хабаркашӣ кунад ё ин ки мебара паси панҷара маҳкамаш мекунад. Ҳамин чизо шумо хабар дорен, дарак дорен? хулас ман ҳамин гапҳоро мехостум бугум нисбати хабаркашои ҳамин мардуми Тоҷикистон. Ман мефаҳмам ки бисёртар ҳамин маҷбуранд, ай тарса хабаркашӣ мекунад, ай ӯи ки ҳамун як сум зиёдтарак пул кор кунам, ҳам як каса ки паси панҷара кунанд, ягон сум пулаш метавонанд шояд, ё ки ҳамун дига ҳамун налог кораш намегира, ё ки ҳамун участкавой кораш намегира, ё ки раиси маҳалла кораш намегира. Лекин ба фикри шахсии ман шояд ки ман хато кунам, ҳар як сеюм нафари Тоҷикистон хабаркашай. ҳамира ман намедонам ака оянда чел метавонен ислоҳ кунен шумо. бале, дуруст ай бародар, саломат бошед. мақсад манзури шумо фаҳмида шуд. аллоҳ аз шумо розӣ бошад бародар. саломат бошед. баракаллоҳ. бародарои гиромӣ, дар қазияи ин ки мо ҳамаро биз гуфта наметонем, бо шантажу бо иръоб метавонанд ки мардума ба баъзе аз корҳо маҷбур кунанд то ки ҳамин маълумота барои мо бирасон, вале воқеан ҳам ба мо мезананд занг ки инамтари кор кардаисан, мана маҷбур кардагиян, ана духтар ма як ташриф бовар ки як гапое менависанд ки ба худо мехонишу сар вайрон мешавад. яъне ки ман ҳамтари маҷбур кардаисан, оё ман дар пеши худо ҷавоб мегӯм, агар мегӯянд ки ҳамтари накунӣ акси духтарта мепартоем, ана ишаи тари кардан, уша занша гирифтагиян, ҳамтари проблема. ҳамин фақат коршун шантажай мақомоти Раҳмонова. шумо фикр накунед ки барои Раҳмонов ягон кас не за что ҳамта мерава кор мекуна, биз мешава, бизӣ мекуна. итари гап нестай. барои мақомоти Раҳмонова бозӣ кардан бо шантажу бо иръоб, бо зурӣ, ягон баъзеш ҳастанд ки барои кора буд кардан баъзе аз корҳошон намақсадан, баъзе аз чизо ин ҳамтари коро мешава, вале яъне ки дига қазиёда не, дига қазиёда не. бояд дар ин масъала хуб бифаҳме, иншоаллоҳ ки дигар мушкиле вуҷуд надорад. иншоаллоҳ ки ино ҳамаш вақтинча ҳастанд. баъзе бародаро як нома равон кард, як акс равон кардагиян. хуб, ҳаяка ҳамин аст. инами су аксаи видео места нигаҳ кунӣ. ака ҳози ин чизе ки навиштагиян. хуб, ҳамина бирасонед барои мардум. морги мошин дар автоцентр, яъне ки гап занед дар ҳамин масъала ки як мақомдоро бифаҳманд ҳамин гапҳоро. мо аз Тоҷикистон барои шумо навишта ҳастем ки дар эфиртон бигӯем ки бозора ҳуй кунанд, мардум иқа зарар дидан, мега ҳуйш намекунем, соз кунанд, ба кор кунанд. мансур шефи бозорай ё ин ки раис шай, мардуми зиёда аз 50 миллион доллар меган сӯхтагиай. илтимос шумода ки мехоҳем муроҷиат кунем ки ҳамина кушоянд. 16-17 рӯз шидаи бозор маҳкамай. дар Азия ТВ навиштагием ки 74 та магазин сӯхтагиай, лекин зиёд сӯхтагиай. илтимос аз шумо ки дар эфиртон бигӯен, мо кормона сар кунем. мансуре ки меган раиси бозора ё ки директори бозора, меган тарафи бозор қариб як ҳафта шидай намеояд. чӣ коре мешид? ами мегуфт да ҳами бозор. хуб дига инами шикояти фурӯшандаҳои ҳамун бозори ки сӯхта шуд. хуб дига ино вазифашон аст да сӯхтанд, ино бояд ин чизоро бисӯзанд.
تا امروز رحمانوف همه وقت کارش و اویله رحمانوف سوختن بازار بود که انشاءالله خداوند خار و ذلیل کنه این کثیفا را به این عملهایی که انجام دادن انجام داده ایستند. خب خلاص برادران و خواهرانی که امکانی صحبت کردن توسط چی دارید؟ توسط تلفن دارید زنگ بزنید. بعضی برادران میگن مردم در روسیه هم در تراویحن و در تاجیکستان که خوب دیگر معلوم است. بله خوب واقعا روز از روز وضعیت ملت و مردم در هر یعنی که منطقه های از دنیا خاصتا شهروندان تاجیکستان به شکل های بد یعنی که گذشته ایستاده است. پس اون چیزی که برای ما و تو مهم هست چی است؟ اون یعنی فهمیدن، واقعیت درک کردن، دشمن تا شناختن، یعنی که فریفته دروغ های دشمن نشیدن. همه همین ها وظیفه شهروند کشور است که باید قضیه را به خوبی بفهمه، قضیه را به خوبی چیکار کنه، یعنی که بدونه که چی گپ شده است و چی کار است و کدام حالت کدام وضعیت در کشور ما و شما حکم فرماید. اگر ما و شما وضعیت و حالت کشورمون بعضی میگن میدونیم چیکار ایدستمون چیکار میآید، بله انا همین منم بگم اگر که میدونم ایدست من چیکار میآید هیچ گپ نمیشوه. انا می وقتی که گفتیم که میتونیم میکنیم، میدونیم که ظلمون داری، میتونیم ترا در مقابل دیستوده میکنیم کاری که باید در مقابل تو باید انجام بدیم. خلاص دیگه انا همین چیز وقتی که ما در حیاتمون گذاشتیم پیش رفتیم حتما بگی بردارم و ویدیو را، یعنی که اون چیزی که ما انجام پس انشاءالله که انجامش میتیم میریم. در غیر این صورت ما تنها وضعیت و حالتمون به همون شکلی که هست ادامه پیدا کردن میگیره. خب بله دقیقه که نسبی سر نکرده گنده تاجیکستان یگان بزرگ غیر مخصوص یا عمدن فقط تنها چیزی که در تاجیکستان می شود این عمدن و برخست سوزاندن بازارها که یکی از جاهای درآمدناک است و اینو فقط دیگه عقل نداره. اویله رحمانوف و نزدیکای رحمانوف عقلشون فقط در بازار در مویکه در نمی یگان چیزایی که مویکه پیش بود حوضی دیگر فقط همین چیزای کروپ میره، یعنی باید بگیرن در زیر ادارهشون و کار کنن. دامسازی که در عالم توف کردن دیدیم که چیکار کرده ایستن، یعنی اینو کاری اساسیشون همیتریه دیگه یگان گپی دیگه کاری دیگه یعنی اینو ندارن. پس ملت مردم از این قضیه باید یعنی که آگاه باشد و بداند که به کدام وضعیت و کدام حالت یعنی که ما و شما قرار داریم. ولی اگر ندانیم، ولی اگر بازم خودمون رو به نادانی باندازیم پس فهمیده می شود که واقعا هم خیلی یعنی که بی سوادیم. خطاب من نمیدونم صدا اگر که توسط واتساپ زنگ بزنید، نمی واتساپ رقم نوشتگی است، رقم واتساپ همه برادرها ای روسیه زنگ زدن میتونن، یعنی اگه مشکل نداری وقتی که نمیتونی گپ زده توسط برنامه با واتساپ زنگ بزن. بله خداحافظ. خب
خب این چیزا در برنامه گفتن نمیتونیم، انشاءالله تحقیق شود باید. پس از تحقیق برادر که این قضیه را نوشته، همیشه که من گفتم همین است که بسیارش نمیفهمم چی است که من این را بگم، بسیاری مردم نمیفهمن. خطاب، بله خطاب. بعد با واتساپ زنگ بزن برادر، وقتی نمیتونی گپ زده خط زور نتی، زحمت نکش. وقتی صدا ما نمیشنوی، نه تو گپی خشو زده میتونی، نه من گپی تر میتونم فهمیده. یگانه کاری که میتونی کرده توسط واتساپ زنگ بزنی، توسط تلگرام زنگ نزنید. تلگرام فقط برای معلومات روان کردنه، یعنی که برای زنگ زدن گپ زدن در وقتی برنامه نیست. فقط تنها توسط واتساپ زنگ بزنید، مرحمت گپتون رو بزنید، هیچ مشکلی وجود ندارد انشاءالله. توسط واتساپ. واتساپ کار نمیکنه در آسیا، با وی پی ان کار میکنه. با خونه‌تون با واتساپ گپ میزنید کو؟ با واتساپ در یعنی که در مسکو کار نمیکنه. نمیدونم، من با مسکو هم گپ میزنم، با روسیه هم گپ میزنم، هیچ مشکلی نداره. توسط وی پی ان دست، وی پی ان یعنی که کار میکنه، هیچی نمیدونم. در آسیا چی کار میکند؟ کدام برنامه کار میکند به فکرتون؟ اگر نه آدمی با عقل باشه، اما وی پی ان وی پی ان میزنی، هم 100 روبل هم خرج میزنیش، یگان مشکل وجود نداره. اینکه اگر که باز هم یگان برنامه ایمو با فیلم در نظر دارد که ایمو فقط کار میکنه، من با ایمو باور ندارم. وقتی ایمو را میکشویم، ایمو یک برنامه دروغی، یعنی که کشف میکردگی، آشکار میکردگی است. ما نمیخوایم یگان کس از زیر خطر مونه. با همون خاطر اگر همه برنامه را بکشن فقط ایمو مونم، ما ایمو را یعنی که نمیخوام اصلا. بله، با همون خاطر یعنی که این نمی وی پی ان دی بچه های میگه که در روسیه وی پی ان هاب کار میکنند. این وی پی ان هاب بزنید، هر یکی که هست، یعنی که یکون مشکل وجود ندارد. اگر به شرطی که وایبر هم باور نداریم، وایبرش هم باور نداریم. وایبر هم دروغه و ایمو هم دروغه. یعنی که همه همین چیزایی که هست، مشکل امکانی پیدا شدنش از بعضی وقتا در آمازون هم حقارت میکنن. سبحان الله، اینو ایمان نداشته باشن. چون دوره رحمان خیلی پیش وقتش که رحمان کافر رحمان فای دیگه، او جانبدارش هم همینطوری گپای تو این درجه را اینو یعنی که بی ایمانان در روز رمضان دشنام میکنن، حقارت میکنن. الله هدایتون کنه، باور کنید. واقعا دهشت از مدیریت رو نمیدونم، واقعا سلام علیکم. و علیکم السلام. بله، ماه شریف رمضان مبارک باشد. همه کل برادران مبارز. استاد، یک سوال داشتم، این سوال جواب میداده. خوب، اگه زنگ زیسته ای راسیا زنگ زیسته اوکی، اگون جو دیگه ای راسیا استاد. واتساپ کار کرده است از کود خود چه خیلی کار بکنه واتساپ داخل واتساپ اوازات با یک استاد عجایبات اومده ایستن. یعنی که با وی پی ان خطی کار کرده داخل میشه. نه وی پی ان کشتگی استاد، به وی پی ان گرزیستم. بهترین گوزه استاد، همین یک سوال داشتم. همین فرعون دعوای خداگی میکرد، این رحمان باشد نماز عمل کرد، مسجد را عمل کرد، آذان عمل کرد، سطر حجاب مادر خواهران را عمل کرد. همین فرعون فقط تنها دعوای خداگی میکرد، با یگان چیزی انسان کار نداشت. این رحمان باشد به همه چیزی انسان کار داره. این دعوای چیگی داره همین پدن حالت خودی؟ آخه همه یکی از چیزایی که فرعون حلال کرد،
وقتی گفت انا ربکم الاعلی، من پروردگار اعلای شما هستم، یعنی همین چیز سبب هلاکتش شد. و رحمانوف هم وقتی که انسان به اوج همون بلند کبر که رسید دیگه وضعیت به همین شکل میاد انجام میگیرد. به همون خاطر رحمانوف ادعای خداگی هم کرده است، یگان نمود خیلی فرقیت نداره ای فرعون، یعنی فرعون یگان فرقیت نداره ای فرعون. اگر چنده که میگم ما هم بچه مسلمانم، ولی اون ما هم بچه مسلمانم گفتگیش رحمانوف یعنی که در اسلام نمیداره، یعنی رحمانوف خدمتگار این دین این ملتش نمیکنه. رحمانوف منافقه و رحمانوف منافق میدونیم. رحمانوف یک یعنی که بدبختی که به تمام شعائر دین اسلام ما مخالفت کرد و همه بدبختی ها را بالای ملت آورد، ما خوب میدونیمش، یعنی که این معین است. سلامت باشید استاد عزیز. من در این ماه رمضان با که استاد جان دعا کرده هستم که خود در مسجد تاجیکستان پیش نماز شده این خلق مظلوم قفای خودت انشاءالله صف بکشن نماز بخونن، نمازی که همین طریق پدنالت منافقت چپک کنن، همین مبارزه انشاءالله ما و شما استاد در مسجد بدوین صف بکشن، نماز پنج وقتان آزاد بخونن انشاءالله. انشاءالله برادر. سلامت باشه برادر گرامی. بارک الله. سلامت باشه استاد عزیز. بارک الله. خب فضل الله. سلام علیکم داملا. علیکم السلام و رحمت الله. بله صداتون هست، بفرمایید. برادرها همه را به فرادستی ماه شریف رمضان مبارک. برادرها سیستمونه فقط به پیش بخشش استاد کمتر وضعیت اینترنت دیزه به همین سبب اوضاعمون دیر میروه. برادرها سیستمونه لایکوستونا موندن گیره دستگیری کنین این برنامه ها را که دیگر برادرها بیدار شوند. خداوند نگهبان همه. سلامت باشه برادر. سلامت باشه. خب برای کامنتاری هایی که در اینجا آمده هستن، کامنتاری ها از در عموم از خود کانال اصلاح نیستن، چون در چند کانال یعنی که منبر موجی را گذاشتگین چی اصلاح پلوس و چی اصلاح انگلیش و دیگر همون در کانال هایی که گذاشتگی هستید، همون نفرهایی که خودتون در یعنی که هستید همون حقارت های میکردگی را بلاک. او یگون نمود خیلی رحم نداره دیگه، رحمش به یگون شکل نکنه، دشنام کن از این طرفش هم بلاک کنه، دشنام کنه ای او طرف هم بلاک کنه. شخصی که ماه رمضان احترام نداشته باشه او احترام ما را میکنه، او احترام بریزه را میکنه، او لازم نیست دشنام کن، جزاش فقط بلاک. یگون نمود خیلی دیگه لا یقبل منه صرف ولا عدل، هیچ او قبول نیست. با همون خاطر همین حقارتش شنویدی دیگه نگهش نکه که او کیه، او یعنی که یگون چوپلوس حقارت که است مهم نیست، بلوکش که خطاب. بله خطاب بفرما. فرادار گرامی وقتی که نمیتونید گپ زده توسط برنامه در روسیه هستید، در اروپا بودگی مشکل نداره گپ زدن، ولی در یعنی که روسیه بودگی ممکن است که وی پی ان نداشته باشید، مشکل دارید. پس توسط واتساپ زنگ بزنید براتون بهتر است. یعنی ما میخوایم که توسط برنامه گپ زنید ولی نمیتونید گپ زده روسیه چون مشکل دارید. یعنی ولی مشکل نداره. رحمانوف زنده باد، پیشوای ملت، یعنی که یگان حقارت نیست، یگان کس تر و دلیت نمیکنه، تعریف که رحمانوف یگان کس یگان گپ نمیگه، ولی ای اوچه ای زن حقارت کردن ایمون نداره. شما خی رحمانوف به حقارت حمایت کردن نمیتونه، محمد اقبال ای به حمایت قطعی حمایت کردن نمیتونه. من بیزارم ای شخصی با حمایت از من ابو حقارت از من حمایت میکنه. این رحمانوف کو یعنی که میمونی به ایمونی خدازاده لعنت کرده الله هست، یعنی او را به حقارت حمایت کردن فکر میکنه که ما میترسیم، ما زدگیشیم رحمانوف ده.
ولی اگر تو رحمانوف تعریف کردنی پترو تعریفش که یگان کس کارت نداره، هیچ کس تر ودالیتت نمیکنه، بلوکت نمیکنه، آرامانه بودرو پیشوی ملت تعریف که یگان کس کارت نداره. ولی دشنام کردی تو بلوک میشه، یگان راه نداری اینکه تو یعنی که بلوک نشه. بله خطاب میکروفون تگیران که گپ زد برادر، اخیران باره بعد بلاک میشه، برای که بسیار وقتی برنامه را میگیری. یعنی وقتی مید روی کوشش کنی یه بار دیدی که نشید توسط واتساپ زنگ بزنی، توسط یعنی برنامه وقتی که نشد نمیتونی گپ زدن. سلام علیکم استاد گرامی، امیدوارم خوب است. علیکم سلام، سلامت باشی. بله سلام درود هموطنان عزیز، امیدوارم خوب هستین در این ماه شریف رمضان. باز هم به هر یک شما در خاندانتون خوشی خرسندی باشد. پروردگار رو این ظالمی خودلی لعنت کرده را که بکرد نابود سازه، لعنت کرده امام علی به نام امام علی دیکتاتوری دشمن دین اسلام اله و فرمانده سازه. روزای این کمی در کم موندگی، روزهای به شمار موندگی، انشاءالله به امر خداوند شکست این رژیم بدخواه خودکامه، رژیم اویلوی که تنها به منفیت خودش کار میکنه. اگر که مردم خاموش هم همین خاموش ایستادن گیره، این حکومت دیکتاتوری اویلوی ادامه میکنه. باید این مردم یک کار کنه، یک فکر خوب کنه، باید سرجم شود، ترس کنار بذاره. باید ما کار کنیم که این رژیم بدخواهی اهریمن دشمن دین اسلام یک طرف شود. اگر که ما خاموش هستیم، فقط ترسیم دیگر کنارنشینی کنیم، پس حکومت این ظالم باز هم ادامه میکنه. برای همین هموطنان عزیز من، چی اون کسانی که در کارکنوی ارگان، کارکنوی داخلی امنیتی ها، اینا دانیم که امام علی چیکار کرد به شما، استفادهتون بود، باز هم چیکار کرد، یکی که زندانی کرد، دیگری که کشت، دیگری که زهر داد. تمام این امام علی فقط تنها به منفیت خودش کار کرد و چیکار کرد؟ همه عالمان و دانشمندان و زیاییان و انسانایی که عقل سالم داشتن و دانشمند بودن، مفکوره وسیع داشتن، چیکار کرد؟ سیاستمدار و همه اون آدمان دانشمندای فقط چیکار کرد؟ کشت. این ظالم کشت و زندانی کرد. پس دانیم که ای کارکنان ارگان، دانیم که اگر همین حکومت اویلوی دیکتاتوری اگر ادامه کنه، اگر که باز هم همین رستم که ال نمیتونه انشاءالله به هم خودویش نو شکست میکنن، اگر که این قدرت پروردگار است، اگر که باز هم رستم که اگر که اومد، کارکنای ارگان دانیم که یک زندانی میشدین، همه کار میکنن. برای هوای شما عقل و مفکوره خودتان کمی باشد، هم فکر و عقیده خودتان کمتر استفاده برین. با این ظلم و ضلالتی که بالای مردم مظلوم بیچاره فقط دست شما دراز است ظلم میکنین، پس دانیم که این مردم اگر که طرفداری از همین حکومت ظالم بدخواه میکنین، این لعنتی اگر که باز هم پرقوت شد، باز هم چی کار میکنه؟ نوبت شما هم میرسه، باز هم بالای ظلم بالای سر شما هم میبیوه. اینا فراموش نکنید. برای اول کار باید کرد هموطنان، ترس باید کنار گذاشت، کار کرد که مردم کار کرد که شما مقامات دارویی که طرفداری از همین ظالم میکنین، انمی شما هم امام علی اگر که استفاده تون میبره، اگر که طرفداری میکنین، باز هم ظلمی همین بالای سر شما هم میبیوه. این فراموش نکنین مقام دارویی که طرفداری میکنین. برای همین مردم در من چی گفتنیم، کمتر هوشیار شوین دیگر، ترس کنار بذارین که اگر ما تا چنده که اگر که ما
خاموش ایستیم، ترسیم، در همین مقامات بوزی کنیم و جوان مردای فروشیم و این همین کارو کنیم، پس دانیم که غلام ابن غلام هم که رفتن میگیریم. وطن ای دست میره و مقامدارایی که طرفداری از امام علی میکنیم، وطنتون از دست میره و دختراتون، اولاداتون همه شما خار و ذلیل و رسوا میشوید، بی وطن میشوید. اگر که طرفداری از این امام علی قاتل میکنیم، پس دانیم که این حکومت شکست میخوره، کمی در کم مونده. انشالله به امر خدا من باوری دارم که همین سال این حکومت امام علی شکست میخوره، انشالله به امر خدا. لیک شما دانیم که اگر طرفداری از همین حکومت میکنیم در کنسا، دانیم که در این ملت شما به حد جواب سخت میتین. این ملتی که شما ظلم کردین، در همین حکومت طرفداری از امام علی کردین، دانیم که این ملت قصاصشون میگیرن. برای اوایشتون در سرتون گیرین، کمی باشایم دیگر طرفداری از این نکنین، کمی باشایم یک دستگیری کنین، کار کنن این ملت از این ظلمی بدخوی اویلوی که وطن اوژه بنیستی آورده، کمی باشدم عقل و فراستون کار فرمین که پس اگر که برای این ملت اگر شما کار نکنین، یگان منفیت یگان یاردمی نکنین که تو این رژیم شکست خیره، پس دانین که این مردم این ملت شما یا دیگر نمیبخشه. دیگر مردم همه دانی، همه فهمی، دیگر مردم تکی در تک آگاه شدگی هستند و در درون نیست جوان مرده که برویه از پشت همون جوان مرد و این مردم خیزن. مردم جانش در همین حلقه یعنی گلونش پرتقش آمدگی هست. هم وطن برای هوای دیگر برادر محمد اقبال صدرالدین پروردگار حفظت کنه. من همه وقت دوگویم هر نمازونده که پروردگار پیروزی برای ما نصیب گینه، پروردگار پادشاهی ما پادشاهی برات نصیب کنه. تو این مرد، تو این که این مردم ما یا سرشته کنی برادر، که دیگر یگان کسی که من باور ندارم که دیگر سرشته کننده این ملت باشه. الله را حفظ کنه. 4 مصرع برای مردم، مرد جوان مرد هموطنانم شعر خونم. وقتی مو کمتر است، وقت مو کمتر مایش برادر، الله حفظت کنه، در حق من دعاگو باش، انشالله پیروزی نزدیک است. بارک الله. خوب شعر بچه ها. بله، سلام علیکم. میکروفون تگران که گوزه برادر. بله، شعر بچه هایی نمیدونم. خب زنها نوشته ایستان. سلام علیکم، الله خدا نگهبان باشه. در نام صدقه تا قشلاق دیگه مردک نمون، همه را پدستوید کردن محکم کرده ایستن. انا میگن شکایت زنها در قشلاق دیگه مردک نمون، همه را پدستوید کرده. گفتی گپو وضعیت به همین طری. خب در حق برادر عبدالرحمن دعا کنید، بیمار است. خدا شفای کامل بده برادر عبدالرحمن و الله حفظش کنه. بشو عزیز هستن که برادر عبدالرحمن بیمار است. خب صلی الله العظیم رب العرش العظیم ایشی و یعافی. الله سبحانه و تعالی شفای کامل عنایتش کنه. واقعا یک ویروسی آمده است که وضعیت خیلی بسیار بی‌زیب میشه. خب بهترین بله. خوب خوب
بله. خب بیننده عزیز گرامی، در گذاشتن لایکاتون کوتاهی نکنید. فعلا تقریبا 388 نفر در گذاشتن لایکاشون کوتاهی نکردن و در نظرسنجی از 593 نفر 31%، یعنی که ساعتی 23 و 30 و 69% ساعتی 19 تاجیکستان و 15 اروپا اختیار کردگی هستند. خب شریپوویچ، صدا هست؟ شریپوویچ، واقعا نمیدونم امروز چی گپ شد، یعنی که صدای مشکل در روسیه هست با فکرم، ولی دیگر نمیدونه. شریپوویچ، خوب نمیشنویم آواسته شریپوویچ. توسط واتساپ زنگ بزنید برادرای گرامی، میتونید که توسط واتساپ باز در وقت برنامه بعضی برادران در همین حالت نامه نوشته هستند، نامتون میتونید که بعدی برنامه بنویسید. یعنی نام ویپن اگون بوده است. خیلی نه، با ویپن اگون میتونید ثبت دسته، یعنی که سکشت کنی و برنامه را، یعنی که در واتساپ زنگ بزنید، هیچ مشکلی نداره. مردمی همدانی را فقط با مود 200 محکم کرده ایستند برای وظیفه. خوب، خوب ملت و مردم عزیز، واقعا همه وضعیت و حالت در یک حالت خیلی ناگوار قرار دارد، اما یعنی دیگر نمیدونیم که چگونه حالت و وضعیت برای مردم بازگو کنیم. تنها و تنها از فهمیش و از فهم سیاسی هر یک قدم ما و شما میتواند که وضعیت خودمون تغییر بدیم. هیچ کس وضعیت ما را تغییر نمیده جز از یعنی که من و تو اگر غلام باشیم، رنگی مردک نباشیم، نیم کالا مردک باشیم، فقط چاپلوس شیم، فقط لیسیده نبتونیم، اگر یعنی که عیبه که مردک کار انجام بدیم. ولی خوب دیگر نمیدونم من به این شکل اگر که بازم بگه همین شکل خطی ادامه پیدا میکند و کار رفتن میگیرد، خیلی دیگه که همین است وضعیت امروزه ما. ولی اگر خواسته باشیم که نه وضعیت به این شکل نیست، پس باید که تغییرات و وضعیت و حالت باید هر یک قدم با خوبی انشاءالله که بفهمیم. برای بیننده گرامی از یک چند دقیقه من وارد میشم انشاءالله که صحبت. بسم الله و الصلاة و السلام علی رسول الله. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بیننده عزیز و گرامی، میخواهیم خدمت شما برنامه‌ای که امروز تقدیم نماییم در مسئله است که همیشه میان مردم اعتقادهای گوناگون در این مورد وجود دارد و میخواهیم پیرامون آن کمی شرح نماییم تا اینکه برای ما و شما مسئله واضح تر گردد و آن هم آیا بلا و مصیبتی که بالای ما می آید، آیا آن مصیبت هایی که مصیبت های گوناگونی که چی بالای افراد و یا چی بالای مردم و ملت ها می آید، آیا اون عقوبت یا عذاب از جانب الله بالای اون شخص یا اون ملت یا اون مردم است، یا اینکه محبت الله بالای آنهاست در دنیا. و انشاءالله در این مورد باید خوب بفهمیم که چی سر اینجا پنهان است. از نگاه روانشناسی تکیه بر قرآن و سنت به این مسئله
پاسخ میگوییم. بیننده عزیز و گرامی، واقعا هم میتوانم بگویم که امروز برای شما میخواهم یک بشارت یا اینکه مژده خوب بدهم. الله سبحانه و تعالی من و تو را دوست می‌دارد و در این هیچ شک و شبهه نداشته باش. هیچ وقت شک و شبهه نداشته باش اینکه من و تو در زمین راه می‌رویم و در محضر الله قرار داریم و الله من و تو را دوست می‌دارد و در این هرگز شک و شبهه نداشته باش. البته بیننده گرامی، این سهل و ساده است که ما همیشه میگوییم بله الله همان را دوست می‌داریم، خالق همان را دوست می‌داریم، اما مهمتر این است که الله من و تو را دوست می‌دارد. آیا من و تو را دوست می‌دارد؟ یعنی این چیزی است که باید به آن دقت جدی دهیم. بیننده گرامی، الله سبحانه و تعالی را دوست داشتن ما معلوم است. هر شخص به مقدار و اندازه معینی که خودش آن را آگاه است و می‌داند خالقش را دوست می‌دارد. ولی اینکه الله انسان را دوست می‌دارد این است مهم. و دوست داشتن الله، باور کنید که تمام دنیا را اگر فدای یک محبت الله اگر نماییم با تمام آنچه در دنیاست، این برابر نشونده است. ممکن است بپرسی که تو از کجا می‌دانی که الله ما را دوست می‌دارد؟ ولی این سخنی من نیست و این سخنی اصدق القائلین، شخصی که الله سبحانه و تعالی او را برای هدایت بشریت مبعوث نمود و فرستاد، محمد صلی الله علیه و سلم است. قال رسول الله صلی الله علیه و سلم ان الله اذا احب قوما ابتلاهم. یعنی اگر الله هر قوم را دوست دارد، هر مردم را دوست دارد، آنها را ابتلا و امتحان می نماید. یعنی این حدیث رسول اکرم است. اونانه که در ادامهش گفته است فمن رضی فله الرضا. شخصی که رضا باشد از اون، پس با او رضای خداست. و من سخط فعلیه السخط. یعنی با شخصی که ناخوشایند باشد برایش، یعنی بد ببیند، پس برای او همان است که اون خودش یعنی فکر میکند و چنین میپندارد. پس از این حدیث برای من فهما گشت که آزمایش و ابتلا و امتحان خداوند برای هر قوم وجود دارد، ولی اون با شکل و گونه‌های گوناگون است. خواهی که بفهمی که الله تو را دوست می‌دارد یا اینکه بدت می‌بیند، پس تو خودت باید این را آزمایش نمایی. میتوانید بپرسید که من چگونه یا آزمایش نمایم؟ یعنی اون چیزی که الله سبحانه و تعالی بر بالای تو آورد، مصیبت آورد، بلای آورد، امتحان وزمینی است را کرد، آیا از اون تو راضی و خوشنود هستی با اون چیزی که یعنی که به تو رسید، یا اینکه از اون خیلی چی هستی ناراضی هستی و از اون چیزی که بر سرت آمده است رضایت نداری؟ با آیا تو راضی هستی که در تجارت ضرر کردی؟ آیا تو راضی هستی که سلامتیت رو از دست دادی؟ آیا تو راضی هستی که یعنی یک چیزی دوست می داشته رو از دست دادی؟ یعنی منظور از راضی بودن و نبودن این است که آنچه که الله بالای تو آورد، پس با اون باید که تو از جانب الله بدانی آن را و بگویی که آنچه آمد برای من رسید، پس من به قضا و قدر الهی راضی هستم. الله سبحانه و تعالی میگه ولنبلونکم بشیء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات وبشر الصابرین. یعنی الله سبحانه و تعالی برای مؤمنان واضح و کاملا روشن در این آیت مبارکه بیان نموده است که بیانگری وضعیت و حالتی هر شخصی میتواند باشد، چون آزمایش در تمام مسائل میتواند برای انسان و برای بنده صورت گیرد، در هر شکل، با هر گونه، با هر وضعیت و نوعیت های گوناگون. باز در آیت دیگر الله سبحانه و تعالی میگه و بشر الصابرین الذين اذا اصابتهم مصیبه قالوا انا لله و انا الیه راجعون. یعنی وقتی که مصیبت بالای انسان می آید، میگوید ما از الله هستیم
و به سوی الله باز خواهیم گشت. نزدیکترین فرد خود را از دست می دهی، ولی با آنچه که الله برای تو عنایت کرد و از تو گرفت و او را از تو گرفت، پس در اینجا رضا با آنچه که خالقت بالای تو انجام داد و از تو دوست داشته‌ات را گرفت، این را میگویند تو در اون حالت، در اون صدمه اول چگونه هستی. در ادامه الله سبحانه و تعالی گفته است اولئک علیهم صلوات من ربهم و رحمه و اولئک هم المهتدون. یعنی اون افرادی که با این مصیبتی که بالاش آورده است بالای اون صبر کردن و واقعا هم این رستگاری بزرگ است برای هر یک شخصی که با این نکات دقتی جدی می‌دهد. اگر آن چیزی که الله بالای تو پدید آورد، پس با اون تو خودت را فکر کن که خوب راضی هستی تسلیمی آن چیزی که الله با تو انجام داد، آیا تو راضی هستی یا نه؟ پس این را از خودت باید بپرسی. این پرسش از خودی توست، نه از کسی دیگر، و با این پاسخش خودت آگاه تری. الله سبحانه و تعالی در آیات دیگری نگفته است که ما اصابکم من مصیبت فمن انفسکم. هر مصیبتی که بالای شما می آید از نفس خود شماست. یعنی انسان گاها مرتکب عملها و کردار می شود که اون مصیبت بالای اون، یعنی از عملکرد خود انسان نیز منشأ می گیرد. یعنی امکانی انجام یک عمل است که اون سبب خشم و غضب الله بالای انسان می گردد. در این هیچ شک و شبهه‌ای نیست، چون که هر مصیبتی که بالای انسان می آید بتواند از نفسی بد و از آن عمل کرد و کردارهای خود او نیز صورت گیرد. درست است، بلا نازل می شود، مصیبت بالای ما می آید، امتحان است از جانب الله. ما از کجا می دانیم که آیا این محبتی از جانب الله بالای ماست یا اینکه واقعا هم عقوبت یا اینکه بلا یا سرزنش و عتاب از جانب الله؟ این از چیزی که ما می‌خواهیم در این یعنی برنامه آن را برایتان شرح دهیم. خیلی مهم است که هر مصیبتی که بالای انسان می آید و هر خاری که بر پای انسان میزند و هر چیزی که بالاش می آید، امکانی اگر صبر با اون داشته باشد رفعت درجات و بالا رفتن درجات انسان است. و اما در غیر این صورت امکانی یعنی صبر نداشتن و یا اینکه با اون چیزی که بالاش می آید راضی نبودن، این می تواند برعکس کاملا مخالف با اون چیزی که از بالا بردن درجات انسان بکاهد و برعکس برود به پایان و تنزل و عقوبت و واقعا عقوبتی الهی واقعی. خیلی زیاد از میفهمیم در میان مردم ما، چون میگویند خداوند بالای اون مردم عذاب و عقوبت آورد چون که فلان مردم و قوم را بد میبیند و بالای اونها همیشه یعنی جنگ است و مصیبت است و قتل است و کشتار است. و بعضی از مردمان دیگری میگویند که نه، این به عمل کردی خود آنها بود. بعضی ها میگویند نه، این یک یعنی حالتی طبیعت بود که بالای اونها این آمد و خوب آبخیزی شد و زمین جنبی شد و فلان شد. چون میان مردم در این حالات و حادثه ها یعنی افکار گوناگون وجود دارد. چون که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم گفته است اگر خداوند هر قوم را دوست دارد آنها را ابتلا و آزمایش می نماید. این سخن رسول اکرم صلی الله علیه و سلم است. بتوانیم در این قضیه به همه آنهایی که با اشکال گوناگون به این مسئله نگاه میکنند و میخواهند پاسخ گویند، میخواهیم چون این پاسخ بگوییم. مثال، زمین جنبی شد، مصیبت آمد، سیل آمد، وضعیت بد بالای مردم آمد. خوب وقتی که بلا یا مصیبت آمد عمومی می آید، اما در اون مردمان گوناگون زندگانی میکنند. با این حالتی آمده آیا تمام مردمانی که زیر اون بلا قرار دارند، زیر اون آزمایش قرار دارند، زیر اون امتحان قرار دارند، آیا همه اونها هم فکر و منظور از این که با آنچه بالاشون آمده است یعنی به یک نظر نگاه میکنند یا به نظرهای گوناگون؟
یعنی اون از آن چی که با او رسیده است، فرزندش را از دست داده است، همسرش را از دست داده است، خانه‌اش را از دست داده است، پول و مالش را از دست داده است، ممکن 1000 نفر به یک شکل امتحان شدند. آیا اونها همه اونها به همین به یک شکل نگاه میکنند و فکر آنها یک است، یا اینکه بعضی از آنها میگوید الحمدلله هر چی که آمد از جانب الله بود و او را ما به شر و خیری که برای ما میرسد ایمان داریم، و یا اینکه یعنی شخصی است که میگوید در دنیا دیگر کسی نبود که عذاب دهی یا بالایش بفرستی که تنها با آیله من آن را فرستادی. ببینید فکرها و عقیده ها گوناگونند بر اون بلایی که عمومی بالای یک ملت و مردم و یا قوم یا دولت می آید. یعنی نظرهای افراد بالا رسیده گوناگون است در این قضیه. پس برای ما و شما معلوم است که شخصی که در این بلا گرفتار گشتند افراد صالح هم هست و افراد طالح و غیر صالح. پس اون عقوبتی که بالای اون شخص صالح آمد، پس اون رفعت درجات و محبت الله بالای اوست، و اونه که یعنی یک جنایتکار است یا اینکه یک شخصی است که کاملا مخالفت صریح با بسیاری از چیزها میکند، پس بالای این یعنی عذاب است، پس بالای این عقوبت است. یعنی یک عذاب یک باره به یک شکل می آید، اما برای فرد مؤمن اون یعنی محبت است، و برای فردی که غیری یعنی صالح است برای اون عقوبت است. پس فکر کنید که یک بلای یکگانه بر بالای مردم فرود آمد و بر بالای مردم صالح آن و مردم غیر صالحش. پس آن بلایی که بالای صالحان آمد اون محبت الله است، چون که الله از ایشان وقتی که چیزی را میگیرد، از بندهش وقتی چیزی را میگیرد، پس برای او عوض بهتر میدهد و رفعت درجات بالایش است و برایش است. ولی شخصی که اون غیر صالح است وقتی از اون گرفت، پس اون عقوبت است، هم در دنیا بالایش عقوبت است و هم در آخرت برای او خوب جایگاهش معین است. ما میدانیم که رسول اکرم گفته است الله سبحانه و تعالی هر قوم را که دوست دارد ابتلاشان میکند، آزمایششان میکند، امتحانشان میکند. یعنی این حدیث است که معروف که در آغاز تا اینجا گفتیم و این یک مسئله روشن و کاملا فهمیده شده است. چنانکه که الله سبحانه و تعالی میگوید افنجعل المسلمین کالمجرمین ما لکم کیف تحکمون. یعنی اون ابتلا و آزمایش، اون چیزی که الله سبحانه و تعالی یعنی که فکر دارید که بالای مسلمان و بالای غیر مسلمان می آرد یعنی برابر هستند، اگرچه امکان عقوبت همسان است، اما در درجات و رفعت درجات کاملا به شکل‌های دیگر است که الله از محبتی که برای اون بندهش دارد و می‌خواهد که درجات او را بالا بردارد و می‌خواهد که با اون امتحانش ببیند که آیا بنده من صابر است به آنچه که بر او دادم، آیا راضی است به آنچه که با او انجام دادم، آیا فرزندش را که کشتم، آیا آنچه که برای او کردم، آیا با آن مصیبت‌هایی که بالایش آوردم آیا او از من راضی است و چگونه شما حکم میکنید؟ یعنی هرگز یعنی برابر شده نمیتواند، اگرچنده که بلا امکانی همسان و همانند بودن هست، اما در مسئله رفعت درجات و آنچه که بالای مسلمان است و غیر مسلمان کاملا تفاوت کننده است. باید در این قضیه با دقت هر یک شخص عاقل فکر نماید. همه میدونیم انسان ها در درجات هم مانند نیستند و یعنی که گوناگون هستند به شکل های گوناگون، چه در عبادت، چه در زندگی، چه در حیات، چه در شکل، در تمام ابعاد امکان گوناگون بودن هست وجود دارد و بلا هم همین است و آنچه که نازل می شود بالای یعنی انسان، پس اون هم با شکل های گوناگون و برای آزمایش است تا اینکه با شما را بسنجد و بداند و بلا نیز با شکل های گوناگون می تواند بیاید و می تواند با شکل یکسان و یک نمود بیاید. تنها در اونجا افراد صالح و افراد غیر صالح جدا شونده و تمییز و یعنی در حال بتوانید بفهمید، چون یعنی راضی بودن به آنچه که بالاش آمده است و صبر کردن به آن مصیبت این معلوم است و اونه که
یعنی راضی نیست با اون، با اونه که آنچه بالاش اومده است یعنی غیر راضی است، پس اون باقی میماند با اون سخط و با اون چیزی که الله بالایش نازل نموده است. بله. خوب، بار دیگر سلام علیکم و رحمت الله. بله بیننده عزیز گرامی، خوب، برنامه ادامه دارد انشاءالله. انا مینه مبارزه میگن، مبارز باید در هر حالت آماده باشد. هیچ چیزی برای مبارز باید یعنی ریگرت یا اینکه شکل و سبب نباشد که اون منع کند. و انسان در هر کاری که اگر همت ببندد، الله سبحانه و تعالی اگر خاری که در سر راهش باشد اون گلدسته میگرداند. بخاطر همه وقت در هر حالتی که هستید در مقابل ظلم و استبداد پایدار و استوار و استحکام و مستحکم باشید. انا همین است اعتقاد داشتن در مبارزه و اعتقاد صحیح اهل سنت و جماعت داشتن. بهترین مکتب عقیدتی و اعتقادی همین مکتب اهل سنت و جماعت است که هر شخصی که اگر عقیده اهل سنت و جماعت آموزد، نه اینکه فقه بار دیگر میگم بعضی برادرها همیشه شریعت آموختن منظور یعنی که حلال و حرام، فقه، عبادات، آنچه که مربوط به شرع است، این مسئله دیگر است و مسئله اعتقاد مسئله یعنی خاص خودش دارد که اگر انسان از نگاه اعتقادی در تلفظ کلمات، در فهمیش کلمات، در فهمیش دین اگر از عقیده دور باشد، پس یعنی که بسیاری از عملهای عبادیش هم حتی نمیتواند که درست باشد. برای که انسان گاه کلمات رکیک استفاده میبرد که یعنی با گفتن اون در نزد الله سبحانه و تعالی اون خیلی وزمین است و مانند که و همون خاطر همه وقت در داشتن اعتقاد نکو و اعتقاد صحیح کوشش کنید. خوب، وطن، قبل از اینکه برادر وطن قبول کنیم 669 نفر اشتراک در نظرسنجی، 31% ساعت 3:30 تاجیکستان و یعنی 15 اروپا و 19 تاجیکستان، 70% مردم به همین نظرند که یعنی 70% که ما باید چیکار کنیم، یعنی که ساعتی همین 3 که هست به همین حال که هستیم به همین یعنی برنامه را ادامه بدیم. خوب برادر وطن برآمدن. خوب، در گذاشتن لایک ها برادرانی که در یوتیوب هستید گذاشتن لایک هاتون فراموش نکنید. 422 نفر یعنی لایک های خودشون گذاشتن. بار دیگر تکرار میکنیم برای برادران که ما 2 گروه کردیم. یکی گروهی 100 نفره که برای یعنی کمک کردن به اصلاح 50,000 روبل یا اینکه 500 یورویی، یا گروهی باز هم 100 نفره دیگر که 250 دلار یا 25,000 یعنی روبل. و شکل های کمک به اصلاح از هر کجا که هستید هیچ مشکلی وجود ندارد، انشاءالله که به اصلاح میرسد. عبدالرحیم، واقعا امروز مشکل در یعنی که سلکه گروه از نگاه وی پی ان یا منطقه هایی که برادران در آنها هستند یکون 20 نفر میدروید نمیتوند استاده، ولی توسط واتساپ بدون مشکل اگر برادرانی که در روسیه با وی پی ان دارید میتونید که زنگ بزنید و یعنی که صحبت کنید، چون صحبتی حالا وقتی شما هست دیگر وقتی یعنی که صحبتی شما هست. اگر صحبت خواسته باشید کردن و در برنامه اشتراک کردن باشید، انشاءالله که میتوانید که توسط واتساپ زنگ بزنید. رقم واتساپ هم برود در زیر تا امکانی صحبت اگر داشته باشد کسی توسط واتساپ. بله، رقم واتساپ همین است. حتی بعضی برادرها در زیر یعنی که چی میگن در زیر برنامه ها می نویسن که رقم واتساپ تونه بنویسید تا ما یعنی که نامه روان کنیم. رقم واتساپ ما در تمام جا نوشته است، چی در فیسبوک، چی در خود یوتیوب، چی در زیر هر نوار، هیچ مشکلی وجود ندارد. و همون خاطر در نوشتن و در زنگ زدن حالا فعلا وقت دارید. چند دقیقه دیگه انشاءالله هستیم در خدمت شما و بعد از اون انشاءالله که ما
برنامه را به پایان میرسانیم. ولی وقتی بعد پایانی برنامه بشود بعد برادرها زیاد وارد میشوند برای صحبت کردن، ولی فعلا کسی در برنامه نه اشتراک ندارد، یعنی چون مشکلاتی خوب اینترنتی در روسیه وجود دارد. برادرانی که در قرقیزستان هستید هیچ مشکلی در قضیه وجود ندارد، یعنی که کمک های شما به هر شکل که هست میرسن، هیچ مشکلی در کمک شما به اصلاح در هر منطقه دنیا هستید اصلا وجود ندارد، چی در امریکا توسط زل، توسط PSN، توسط پیپال، در اروپا هم همچنین، در روسیه هم همچنین، در همه کشورها که هستید هیچ مشکلی فعلا وجود ندارد اگر خواسته باشید. در تاجیکستان برادرانی که در تاجیکستان هستند هم یعنی که هیچ مشکلی وجود ندارد، یعنی کارمون انشاءالله که ما انجام میتیم. به خاطر چی؟ به خاطر انجامی هدف و مقصودی که داریم انشاءالله باید ما کارمون انجام بدیم. خب در فلسطین میگه سویت هست، در تاجیکستان پیشوای ملت رهبری کننده برق نیست. خب دیگه پیشوای ملت است، باید که برخدمت شکرانه کنی و تاجیکستان با پیش گفته گشتن بگیری. بله برادران در مسئله عقیده می نویسن، واقعا عقیده مسئله مهم هست و انا همین مصیبتی بسیاری از مبارزای ما در نداشتن عقیده هست. فکر میکنه که من وقت در اومدم گپ زدم باید 10,000 نفر منو گوش کنه بعد من بدرم گپ زنم. او یعنی که فضل نیست، اون یعنی که یگان چیزی نیست که تو کسی باشه که تو را باید 10,000 نفر تماشا کنن بعد تو بدروی گپ زنی. بعضی مردم پیش یوتیوب خوب مثلا پول میداد یا اینکه این کار میکردن، هیچ دیگه کانال کشوی لو زدگی بود. وقتی که نه پول میتی یوتیوب یعنی که هزاران مشکلات دارد، اما دیگه میره و نه پشت کار باری خودشون. ولی مبارز همونی هست که اعتقاد دارد که من مبارزه ما باید بکنم، کاری من هیچ کس دیگر نمیکنه. انا همین است، یعنی که داشتن اعتقادی درست در یعنی که زندگانی. اگر تو دارای اعتقادی درست هستی پس تو موفقی، ولی اگر عقیده تو خالص به خاطر الله مبارزه بردن نیست، به خاطر نجات وطن و ملت نیست، پس بهتر مبارزه نبر. همون یعنی که برای بعضی چیز من مبارزه برام که مثلا یک خانه ما گرفتگین باید بتین، اگر تمام خانه ما با یعنی که بولدوزر جفت کنن یگان مشکل ندارم من، لله ما اعطا و لله ما اخذ، الله دادش و الله میگیرش از من. درست انا این است عقیده. یعنی من هم میگم مردم نمیفهمن بازم میفهمونشون. حضرت نوح یعنی که مثال یا پریمیر بزرگ برای هر یک داعی باید باشه که 950 سال دعوت کرد ما منو الا قلیلا، کم ترک مردم ایمان آوردن. انا همین عقیده میگن، انا همین اعتقاد میگن. ولی وقتی که تو عقیده نداشته باشی پس هر یک چیزی عادی تو را از راه منصرفت میکنه. ایمان حقارت دارن، ایمان تحقیر دارن، ایمان فلان گپ میگن، خلاص دیگه در راه در میدان که در اومدی حقارتت میکنن، تحقیرت میکنن، همه گپت میگن. ولی هدف تو معین است برای مبارزه تبر الله سبحانه و تعالی خودش، یعنی که اون چیزی که تو انتظار داری که الله سبحانه و تعالی موفقت کنه الله موفقت میکنه. ولی اگر هدف تو به خاطر پول، به خاطر دنیا، به خاطر شهرت، به خاطر اینکه تو را احترامت کنن باشد اگر، پس بهترش مبارزه نبر، چون که یعنی مبارزه تو به خاطر چیزی است، ولی مبارزه ما به خاطر آزاد کردن وطن و ملت است. این هدف و مقصود ماست. درست این هدفناک است مبارزه و آن چیزی که باید انجام بدیم، ولی هدف به خاطر چیزی مادیاتی نباشد که چیزی تو از راه منصرفت کنه. ما هم یعنی که از ساعت 9 سحر تا ساعت 3 کار داریم، یعنی که بعد از اون با همین شکل یعنی، ولی هیچ چیز ما را از مبارزه باز نمیداره. چرا؟ چون که باید ما کاری که انجام بدیم باز هم انجامش باید بدیم. در غیر این حالت امکان ندارد که ما یعنی که چیزی که وظیفه‌ای که در پیش ما و شما گذاشته شده است اون انجام ندیم. بارها تکرار میکنم و همیشه هم یعنی که میگم که معتقداً باید که مبارزه تا انجام بدی، غیر معتقد تا نمیتونه که پیروز باشی. بله 7+70. برادر محمد اقبال است. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته.
پروردگار زنده و سربلند باشی پروردگار. برادر محمد اقبال، برادر محمد اقبال، این سیمیا اگر ناموس میداشت کو ناموس میداشت، این باید می پرتاف میرفت خفاش نگاه نمیکرد. این سیمیا بیا که یا مردم یا همه معاقب همین سیمیا شیم یا که همه بخیدم همین سیمیا را نابود کنیم. داخل جو جنگ رفته است. سوید دارند اما تنجی های دمو سوید نیست. بار پدر نعلت آخی ترا رحمانوف دیگه ترا دایی ماه شریف رمضان هم دیگه اخورات هم کن برادر محمد اقبال درست اولش پروردگاری رحمانوف ها خود دعا رحمانوف برای رمضان در حقش دعا که خداوند غندش کنه بگو الله سبحانه و تعالی هر چی تیسر نیست. حالا ما به بدن رحمان رو باور ندارم، حالا هم با سلامت بدن رحمان رو معتقد نیستم و یتیم در یعنی که دو خبر است، دو معلومات برادر محمد اقبال والله قسم کدم آدم مسلمان خش حساب نه اگر در این رژیم رحمان نبرای نه گاب نزنه کو نبرای گاب نزنه هم در این دنیا در عذابای هم در اون دنیا در پیش خداوند. بله درسته برادر. هیچ خیلی سیمیا شده بر پدر نعلت آخی ترا رحمانوف ترا تو چانقه بگنه ترا رحمانوف. بله درسته برادر، همین است وضعیت و حالت. چیکار کنیم برادر؟ انشاءالله که همه کارمون درست میشه و تنها استقامت و استوار و پایدار بودن در مبارزه، در عقیده، در ایرا برادر محمد اقبال اوزام چسبیدن چون ایرا این برادر محمد اقبال اخیر شما اگه ایرا باید کو کراینک بزنی. کراینک فقط میزنیش که دیگه تمام. درسته خداوند که غندش کنه. گفتی که دیگه چی بگیم یکی غندش دیگه انشالله. سلامت باشی نر بارک الله. زنده و سربلند باشی برادر محمد اقبال. نمیدونم خب کشتمش کی با گپ زدی. بعضی برادرها در قضیه سوال میکنن نمیفهمند دعوت به دین دعوت به مبارزه فرق دارد. برادران گرامی این هر دو یک چیزی است که به یکدیگر پیوست است. اگر دعوت به مبارزه نباشد دعوت به دین یگان ملا در تاجیکستان دعوت کرده میتونه نمیتونه. پس مبارزه ما به خاطر همون آزاد بودن داعی ها در تاجیکستان هست. همین عقیده میگن فرقیتی دعوت به مبارزه دعوت به دین هر دوش یک چیز است. ما دعوت به کفر نداریم، ما دعوت به بدینی نداریم، ما دعوت برای آزادی داریم. تو که همون داعی در اروپا در امریکا نره و کانال یوتیوبی کنه و با مردم گپ زنه، بلکه در داخل تاجیکستان برای دعوت چه ادامه بده، در درون مسجد بدروی گپ زنه. درست؟ یعنی دعوت به مبارزه کردن به خاطر آزادی همون داعی آشکارا بتونه در وطن دعوت انجام بده. درست؟ اوزی کدام داعی در تاجیکستان دعوت انجام میده؟ یگان کس دعوت انجام دادن نمیتونه. برای چی؟ به خاطر که رحمان فی پلید یا زندانش میکنه یا میکشش. پس هیچ وقت دعوت به مبارزه را دعوت از دین جدا نکنید. ما آزادی میخواهیم برای مردم که دعوت دین در تاجیکستان آشکارا آزاد باشد، هیچ کس به هیچ کس کار نداشته باشد. مسجد کارش کنه، سیاستمدار کارش کنه، دهقان کارش کنه، تاجر تجارت کنه. پس همین است مبارزه بردن به خاطر آزادی. و همون خاطر در این قضیه هیچ وقت یعنی یکدیگرش از اینش از اوش جدا نکنه. اینا هر دوش یک مسئله هستند. و یک سوال دیگه از برادر اومده است در قضیه تشییع یتیم. از نظر شما چقدر پرونده یعنی که پیوندی دارد که چون همون شب روزی که تشییع در آلمان بود و یتیم هم اینجا بود، شما چی نظر دارید در قضیه این مسئله ها؟ میگم که یتیم دو ورسیه است. یک ورسیهش این است که در تاجیکستان هست و بندی خانگی هست، دیگر نمیماننش ببروید چون بعضی از کارها از او هست و بعضی از چیزها را گفتگیه که من اگر یکان کارشم در دستی مقامات، در دستی روس ها، در دستی اینها میرسد. بعضی برادران در کمیته امنیت به این نظرن که حتی فلشکار را روان کرده گیه به بعضی افراد در حالت ایکس اونها میرسند به دست افراد معین به خاطر آشکار شدن.
حتی یا نسخهش به اصلاح هم روان کردگی به دستن ولی در دست ما نرسیده است. ولی در حالتی که یتیم یگون بالا شود، یعنی که این نظر همونها هست که همین شکل است، ولی در دست مقامات روس هم همین شکل. این یک نظر است. ورسیه دیوم که در آلمان هست تبابت میگیرد. خب این ورسیه دیوم است و نظرهای دیگر در قضیه افرادی که یتیم وظیفهشون دادگی است، اونها را سخت وضعیتشون را بزیب کرده ایستند. پرسپوس پرسیش خیلی که تشریف ای وظیفه رفت، تمامی افرادی که گذاشتگی بود همه را چیندن، تازه کردن، تا اینکه افراد غیری، یعنی که تشریفاتچی از رئیس انتی کروپسیا گرفته تا معاوناش تا همش پول اچیسکا کردن، تا رئیسای عدلای یعنی که تروریسم اکستریمیسم نمیدونم همه ده عدل هایی که بودن، یعنی که همونها را از قرقیزستان بازداشت کردن، زندانی کردن، یعنی که به یک وضعیت خیلی بد گرفتارشون کرده گیرن. خب دیگر وضعیت به همین شکل است و امیدواریم که انشاءالله اینها مرگشون سبب مرگ، انشاءالله مرگ سگانه میبرن و این ملت مرگ سگانه اینها را انتظار است. چی از یتیم و چی از بقچه را یک قدر ظلم مردم کردن، یک قدر خون این ملت خوردن. حتی در همین ماه رمضان زنگ زده ایستن مترا دلای 307 شدگیم تو باید تاجیکستان بیای، یعنی که فلان ای وقتی که من که گپ نمیزنم زیاد در قضیه بچه‌ها، بعضی برادرها زنگ میزنن که اگه ما چیکار کنیم، ما را دعوت دارن، ما بریم باید یا اینکه بیستیم. ما مقامات رحمان و مانند یا میمونه که در دستش دگرانه دادگی نمیدونه کدام طرف میپرتویش. اما خاطر هیچ وقت اون چیزی که رحمانوف انجام میتید، یعنی که مقاماتش اگه نمود خیلی قانونی نوشته شده نیستن اینا، یعنی که این قانون‌های رحمانوف قانون‌های نو نوشته اوسنیان برای ظلم کردن مردم، وظیفه‌شون یعنی که همین است. پس به همون خاطر قضیه‌های گوناگونی هستن که میتونن توأم یکجا باشن و میتونن که به شکل‌های گوناگون، ولی نهایتی اس رسیدگی از دیگر هر یک چه صلاحیتی، یعنی که تاریخ صدور داره و تاریخ انتها داره. تاریخ یعنی که آغازش را یتیم سال 2011 شروع شد و تا سال 2026 از این دیگر، یعنی تا نهایت سال 2025 البته دیگر ادامه ندارد، ادامه پیدا کردن نمیتوند. مربی بله مسئله یتیم افتاده. خداحافظ. من یگان گپی دیگر ندارم در مسئله یتیم. با خودت خواهش میکنیم، من نه کار دارم با خودت، نه تو در برنامه ما بدرو، نه من یگان کار دارم. برای ادم به زندگیت برای کار برتا بکن، برای با یگان کسی شما کار نداریم. خب بله، واقعا هم مردم و ملت در قضیه‌های عمومی باید با دقت باشن، چون مرحله گذریش است، مرحله یعنی که خیلی مهمی، یعنی که از نگاهی موقعیت خیلی مهم است. رحمانوف به حالت سنگین است. رحمانوف هیچ کس نگفته است که شفا یافته است. رحمانوف همون یعنی که باز هم یک نامه خیلی جالبی از مقامات پروکراتور آمدگی، این از چی نیست، از امنیت نیست، از خانواده نیست، این یعنی که پروکراتور هست. خب بله، این برادر اول قبول میکنیم. بعد بله، سلام علیکم. سلام علیکم. و علیکم السلام. در برنامه؟ بله در برنامه. اکا امی گفتانیم که امی غرمیوی ما چی من نمیدرویم؟ خب بگو غرمیاتون بگو دا بدروین چکو کنیم بخی. نه غرمیاتون میدروین، نه کلوبیاتون میدروین، هیچ هر یک شیروی نه یک امی دیروز در امی گروپوی ما پرت سادم رو پرو یگان تاش خیلی نیداوردگی نمیدن. ایش بابایش زنگ میزنم میگن که امی کور چی در کورای، ایش چی در کورای، اتاک بروی گاب زنی بخدا یگان چی نترسی یا تا بیاتا نبود کنرسه اب کردن چی در کورای بروی بخدا. خیلی اینه انشالله که گاب زدی اینه دکاز در اومد. سلامت باشه نر. سلامت باشه. سلامت باشه. وزیر بک مسئله یتیم فرد یک کانال بکشو گابزه خدت. بله وطن میکروفون تگیرون که گابزه وطن رفت. خب
در مسئله خب طبق معلومات که برای ما از اخرانه رحمانوف رسید از قابلیت عقل موندگی های، یعنی این گپی که من یعنی که برای من روان کردش دیگه 15 فوریه رحمانوف از قابلیت عقل موندگی های، فراموش خاطری، پریشانی و آدم ها را نمیشناسه. میگه کم کم یعنی که آدم میشناسه، آدم خوب نمیشناسه، کنکرت ستاریچسکی مرض میشدگی است. امروز یک ملاقاتی که انجام داد، پیش از ملاقات 1.5 ساعت فهموندنش که چی بگه، یعنی که اومدنش 40 minut پیشگوزگیری را اجداد کردن او کلای کردگی قوتیانشه از سمالات فروید. در این گونه حالت اتوماتیست که باید او را از اجرای وظیفه دور کنند، ولی عجایب که همین حالتی که قرار دارد بازم از وظیفه دورش نمیکنن، کشاله کردن میبرنش، کشاله کردن میارنش، یعنی که او دیگه که او کلای عصفش هم که کنن دیگه پعت پایتش نداره. با هم بخاطر این معلوماتایی که میرسن برای ما معلوماتایی نیستن که برای چی رحمانوف اینا زنده بود. آدم هم چخ ایستادن گشتنش دلت نمیکنه که او 100%. یعنی که این مسئله را باید این ملت مردم سخت دقت بتیه. این مسئله عادی و بازی نیست، یعنی خوب دقت بتیه تا اینکه یعنی که دقت بتیه. بله 170 سروچنا مسئله دمادای رحمانوف دمادای گفتی گپا رحمانوف به 170 رسوندی. 7 + 70 و زیبی همو بچه خودش دارد، 1 + 170 فایده نداره. همین یک چیز وقتی که گفتنی آدم به عقل دیگه میفهمه خودش که یگان مناسبت با آدمی که یعنی که نمیتونیم ما با او یگان گپ زده، یگان خیلی چیزی گفته، برای اینکه ما باور نداریم دیگه، باور نداریم در قضیه‌ای که خوب دیگر میفهمه. نیاز به گفتن زیاد نداریم، نیاز به فهموندن زیاد نداریم و ما هدفمون و مقصدمون معین است. خب 712 نفر در نظرسنجی اشتراک کردن، هم ما با همین حالتی که دیده است که ما میدرویم پیشینه خونده تو با میریم عصر میخونیم میایم، ولی بازم مردم با همین نظرن که همون ساعت 15 یا 19 تاجیکستان برنامه مثلا برنامه باشد تا اینکه ساعت مثلا 23:30 اروپا 33 تاجیکستان مردم 31%، اقلا 40% اگر بشید میتونستیم که یک برنامه شب بمونیم، یک برنامه روز. خب روز چهارشنبه را یک بار به خاطر سنجش ساعت 11:30 اروپا میمونیم تا اینکه ببینیم با کدام شکل برنامه انشالله برگزار کرده میتونیم. خب میتونه ساعتش پیش قفا بروه، یعنی نیم ساعت پیش نیم ساعت قفا از تراویح یعنی وابستگی دارد. ما تراویح هم میخونیم، یعنی که میویم 10 ممکن برسیم در خانه، بعد میبینیم که تا نیم ساعت اگر دایره کردیم یعنی انشالله که شروع میکنیم برنامه را. و همین شکل روز چهارشنبه یک برنامه تستی شب میگذاریم و دیگر روزی یک شنبه که مردم در خانه هستند دیگر اونا انشالله که روز میگذاریم. خب با بار دیگر در قضیه برادرانی که میتونن همکاری کرده با اصلاح، ما 2 گروه 100 نفره تشکیل کردیم. یک گروه 100 نفره که عبارت از 50,000 روبل یا 500 یورو برای ادامه پیشبرد کار که همون 75,000 یعنی که یورو در سال برای ما لازم است در مسئله مبارزه، و 250 یورو یا که 25,000 روبل به خاطر گروه دویم. گروه یکم 50,000، گروه دویم 25,000. یعنی در هر کجا که هستید میتونید که سهم خودتان را بگیرید و در همین گروه ها یعنی که شامل شید تا اینکه بتونیم ما ان شاء الله که مبارزمون ادامه دادن. فعلا 2 نفر در گروه یکم است و 2 نفر در گروه دویم یعنی که ثبت نام کردن و گفتن که ان شاء الله ما آنچه که مربوط به ما است در این انجام میتیم. و خوب برادران و خواهرانی که امکانی همراه بودن و امکانی کمک خودشون در مبارزه رساندن دارن انشاءالله که کوتاهی نکنن. خب
خوب بیننده عزیز و گرامی، واقعا میخواهیم برنامه را ما فعلا تا افطار حدودی یعنی 1 ساعت دیگر وقت داریم. هیچ مشکلی تا افطار ما نداریم، ولی خب برنامه را میبینیم به شکلی که دیگر مردم در حالت رمضان و در همین حالت به همین شکل هستند، یا در افطار هستند یا در تراویح هستند یا در یعنی که حالت های دیگر قرار دارن. پس انشاءالله که برنامه از این بیشتر دیگر ادامه نمیتیم. امیدواریم که انشاءالله فردا برنامه داریم، روز سه‌شنبه برنامه داریم، برنامه خوب غیر زنده مستقیم، و روز چهارشنبه شبش که فرداش پنجشنبه می شود انشاءالله ساعت 11:30 شب به وقت اروپا، ساعت 3:30 به وقت تاجیکستان روز چهارشنبه را میگذاریم برای تستی و میبینیم که با کدام شکل انشاءالله برنامه شب ما، برنامه منبر مهاجر ادامه پیدا میکنه. الحمدلله. خب دیگر 75,000 روبل نه، یعنی که 50,000 روبل اگر 75,000 باشد یعنی در دو گروه، یا در گروه 50 نفر، در گروه 500 یورو هم داخله، در گروه 25 یعنی که هزار هم، یک تا گروهش یک تاش 50,000 یک تاش 25,000، یعنی یک تاش 500 یورو یک تاش 250 یورو سهم در مبارزه گذاشتند طول سال. یعنی که برادرانی که معاش و اونها را میتیند چند نفری هستند، این با اونها ارتباط ندارد. بار دیگر میگم اونها برادرها کار خودشان انجام داده هستند. خوب یعنی اونها مکلف نیستند یا اینکه وظیفه دار نیستند که در این چیزها سهم بگیرن. این برادرانی که در یک سال یک بار میخواد سهم خودش بگیرد در مبارزه، میتوند که در گروه مثلا 25,250 یورو باشد، یا میتوند در گروه 50,000 یا 500 یورو باشد، تا اینکه یعنی که مبارزه به شکلی که هست انشاءالله ادامه پیدا کنه. خوب بیننده عزیز و گرامی، دیگر از این وقتی قیمت شما را نمیگیریم. 456 نفر در گذاشتن لایک هاشون یعنی که کوتاهی نکردن، خداوند از ایشون راضی باشد. و 22 نفر امروز به شبکه اصلاح پادپیسات کردن که الله از ایشون راضی و خوشنود بود. و در نظرسنجی 721 نفر اشتراک کرده است، یعنی 32% اهالی میخواهند که ساعت 23:30 اروپا پس از تراویح یعنی که برنامه صورت بگیرد، و باقی مانده مردم همون ساعت 15:00 اروپا یا 19 تاجیکستان میخواهند برنامه را در همون روز یعنی که ببینند. در گذاشتن لایکاتون کوتاهی نکنید. هر چقدر که شما لایک میگذارید یک نوع آگاهی دیگر آگاهتر میگردد. هر چقدر که بترسیم همون قدر وضعیت ما بد میشود. پس نباید که دیگر بیشتر خودمون با یعنی که وحشت و با ترس بیاریم. خوب بیننده عزیز و گرامی، تا اینجا رسیدیم به نهایت برنامه و در آخر دعا میکنیم که الله سبحانه و تعالی نوع شما را در بزرگترین وضعیت و حالت که این ملت و مردم قرار دارند، خداوند ما را از این مأزق و از این بدبختی ها نجات بتید. و دعا میکنیم که الله سبحانه و تعالی تمام زندانیان بیگناه این ملت و 370 قهرمانان این ملت از زندان های منحوس رحمانوف نجات بتید. و دعا میکنیم که الله سبحانه و تعالی تمامی اون مهاجران و پناهندگان سیاسی در خارج کشور را به وطن با سر بلند برگردان. و به وطن برگشتن ملت و مردم با سر بلند تنها یک مانع است، و اون مانع هم خود رحمانوف پلید و کثیف است. و خدا کند که در این ماه بزرگ دعای این ملت قبول میگردد و این رحمانوف کثیف و پلید از قدرت می رود و این ملت می توانند با سر بلند به وطن برگردند، تا اینکه بتوانند عزت و شرف و همه آن چیزی که از دست دادند اون انشاءالله که پیدا کنند و بار دیگر با عزت و شرف در وطن و در خارج از وطن زندگانی خوب و خوش را انجام دهند. خب بیننده عزیز گرامی، این بود برنامه امروز ما و امیدواریم که الله سبحانه و تعالی با مراد و مقصود نهایی ما و شما را برساند و الله با همه آن چیزی که ما و شما میخواهیم که انجام دهیم و مراد و آرزوهایمان برساند.
سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.